به نام الله، مهرورز مهرگستر. بهترین ستایش ها از آن الله است، پروردگار جهانیان، بخشنده مهربان، مالک روز جزا. بار الها، تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. پس ما را به راه راست هدایت فرما، راه آنان که به دیشان نعمت داده ای و نه راه کسانی که بر آنان خشم گرفته ای و نه راه گمراهان. آمین. بار الها بر محمد و آل محمد درود فرست، آنگونه که بر ابراهیم و آل ابراهیم درود فرستادی و بر محمد و آل محمد برکت عنایت فرما، آنگونه که بر ابراهیم و آل ابراهیم برکت عنایت فرمودی. با هزاران درود و سلام خدمت همه شما بینندگان عزیز و ارجمند. الله رو شاکریم از اینکه باز هم این فرصت رو در اختیار ما قرار داد تا خدمتگزار شما خوبان و مهربانان باشیم با یکی دیگر از برنامه‌های سفره دل. عزیزانی که ما رو در طول چندین برنامه‌ای که ما از ابتدای برنامه سفره دل داشتیم تا به امروز همراهی کردن، مطلع هستند که ما از دوران پرشور و نشاط جوانی شروع کردیم و به دغدغه‌های اون دوره پرداختیم. همینطور قدم زنان با هم پیش رفتیم و دغدغه‌های دوره جوانی رو و قبل از اون نوجوانی رو با هم سپری کردیم. کم کم به فکر ازدواج برای این جوانمون افتادیم و بررسی کردیم این طرف اون طرف، دنبال یک گزینه مناسب گشتیم برای ازدواج کردن این جوان ما و دوباره مشغول شدیم با این گزینه مناسب، چه گزینه مناسب تره، چه گزینه بهتره برای ازدواج و گزینه‌ای که ما می‌خوایم انتخاب بکنیم چگونه انتخابش بکنیم، چگونه به خواستگاریش بریم. از آداب و رسوم خواستگاری‌ها گفتیم، از مشکلاتی که سر راه جوان‌ها است در خواستگاری‌ها، از تعصب‌ها گفتیم، از بی‌مهری‌ها گفتیم، از تندی‌ها گفتیم، از دوره شیرین و فراموش نشدنی ایام خواستگاری و بعد از اون از اضطراب‌های خواستگاری گرفته تا بعد از اون شیرینی همراهی دوره نامزدی سخنها گفتیم. همچنان اون عزیزانی که به هر حال این دوره رو تجربه کردن، با ما همراه بودن، شاید الان به دوره دوم زندگی خودشون رسیدن، دیر وقتی است ما این موضوع رو شروع کردیم و همچنان بیاری الله متعال و با همراهی شما خوبان و مهربانان این مسیر رو ادامه خواهیم داد. از دوره نامزدی و دغدغه‌هاش و اولویت‌های دوره نامزدی گذر کردیم، به زیباترین شب زندگی رسیدیم، از شب ازدواج گفتیم، ادامه دادیم مسیر رو در ابتدای شروع زندگی مشترک بین دو جوان، بین دو عزیزی که بعد از انتظارها، بعد از فاصله ها به هم رسیدن و از اولویت‌های زندگی گفتیم، از تعامل خوب و نیکوی با همدیگه گفتیم، از حقوق متقابل گفتیم، از بایدها و نبایدهای اول زندگی گفتیم و بعد همینطور ادامه دادیم بحث رو، به بحث ازدواج مجدد رسیدیم، قیل و قال‌های ازدواج مجدد مطرح شد و بعد از اون باز به مسئله حقوق طرفین که اشاره کرده بودیم، سوالهای شما بینندگان رو داشتیم، SMS های شما رو داشتیم، درد دلهای شما رو داشتیم و همچنان این مسیر ادامه دارد. زندگی وقتی شروع میشه، انسان قبل از شروع زندگی همش دغدغه و نگرانی و اضطرابش اینه که به کی برسه، چطور برسه و چطور انتخاب بکنه. همونایی که انسان خودش هم انتخاب میکنه و به هر حال تمام گزینه‌ها رو در بر میگیره. اون شخص مورد نظرش همه اون مؤلفه ها رو داره، اون شاخصهایی رو که مد نظر انسان همه رو در اون انسان پیدا میکنه. با این وجود وقتی که انسان زندگی رو آغاز میکنه و ازدواج صورت میگیره، مشاهده میشه که بعد از ازدواج اون شیرینی که انتظار داشت انسان و اون آرامشی رو که انسان به دنبالش میگشت، احیانا شاید بعضی وقتا این گوشه و کنار زندگی به هر حال بعضیا میگن نمک زندگی نمک زیاد بشه و انسان پیدا نکنه اون آرامش رو، اون لذتی رو که انتظار داشت و به هر حال زندگی هم یک راه پرپیچ و خم فراز و نشیب فراوانی داره، یک جاده آسفالت، یک راستی نیست که انسان به راحتی بیاد و تخت گاز همینجوری مسیر خودش رو ادامه بده بدون اینکه مشکلی داشته باشه. دست اندازه ها داره، گهگداری جاده خاکی میشه و
گهگداری بارون اومده، سیل اومده، جاده رو خراب کرده، مشکلات سر راه طبیعتاً هست. و مشاهده میشه که ما در این وضعیت ما میبینیم که بسیاری از عزیزان و بسیاری از دوستان و مهربانان گلایه ها دارن از اینکه همسرم منو درک نمیکنه، ما با هم تفاهم داشتیم، ما در دوره نامزدی بسیار خوب بودیم با هم، اما الان مشکل داریم با هم، منو نمیفهمه، من باش نمیسازم، اون از یه دنیای دیگه است، من از یه دنیای دیگه هم. ما این اشاره کرده بودیم هم که بعضی وقتا در دوره نامزدی به هر حال چون انسان دوست داره برسه به اون کسی که احساس میکنه که بهترین گزینه است برای ازدواج، شاید بسیاری از اخلاق‌ها، رفتارها اون گونه‌ای که شایسته است خودش رو نشون نمیده. و بعد از ازدواج وقتی که زندگی شروع میشه و به هر حال ماه عسل که تموم میشه، بعد ماه بعدی ماه قنده و بعد ماه بعدی دیگه نون قندی میشه و بعد ماه بعدی کم کم خدای نکرده باز میرسه به عادی میشه و بعد دیگه شور میشه و گهگداری بی‌نمک میشه. این مسائل فراز و نشیب‌ها بعضی وقتا سبب میشه که بسیاری از عزیزان احساس بکنن اصلا در انتخابشون دچار اشتباه شدن و بعضی وقتا صحبت‌های شنیده میشه که من نمیخوام ادامه بدم، نمیخوام زندگیمو کلا با این وضعیت پیش ببرم، در حالی که اگر ما بیایم و بررسی بکنیم و ببینیم واقعا بسیاری از این مشکلات برمیگرده به رعایت نکردن بعضی از موارد و بسیاری از نکات ریزی که خیلی هم ساده است، یعنی مسائل بسیار سختی نیست که ما بخوایم اونها رو انجام بدیم دچار مشکل بشیم. رعایت نکردن این موارد سبب میشه که انسان سوء تفاهم ها پیش بیاد و به هر حال اعتمادی که باید حاصل نشه یا ناراحتی ها پیش بیاد، دلخوری ها پیش بیاد و اینها سبب میشه که انسان یک کمی از اون طعم لذت زندگیش کاسته بشه. امروز میخوایم درباره بررسی این موضوعات و راهکارها و هنرهای همسرداری با هم صحبت بکنیم. میخوایم با شما عزیزان شریک بشیم در این بحث و با همدیگه بررسی بکنیم، ببینیم که چطور میشه یک رابطه ازدواج رو، یک زندگی مشترک رو زیباتر و زیباترش کرد. چطور میشه که انسان زندگیش، فضای خانهش یک فضای بسیار صمیمی، بسیار عاطفی و فضایی باشه که الله تعالی در سوره مبارکه رومش اشاره میکنه و من آیاته ان خلق لکم من انفسکم ازواج، در آیه 21 این سوره، که یکی از نشانهای قدرت الله متعال این است که برای شما همسرانی از جنس خود شما انتخاب کرد و برگزید و شما بین شما مودت و رحمت قرار داده، همسرانی که با اونها آرامش میگیرید، لتسکنوا الیها، شما با آرامش میرسید با اون همسران، و جعل بینکم مودة و رحمه، و مودت گذاشته، رحمت گذاشته، محبت گذاشته بین شما. این فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. این در این، یعنی در این رابطه، در این ازدواج ها، در این رابطه زناشویی نشانه هایی است برای کسانی که فکر میکنند، میاندیشند. و ما در بررسی راهکارهایی که ما کمک میکنه که به این آرامش، مودت و رحمت برسیم، به مقوله مهمی برمیخوریم به نام هنر همسرداری. ما چطور همسرمون رو نگه داریم برای خودمون، چطور همسرمون رو شیفته و شیدای خودمون کنیم، راحت تر صحبت کنیم و خودمونی تر، و چطور با اون کسی که به هر حال با علاقه ازدواج کردیم باهاش، و حالا من علاقه میگم که چون بسیاری از موارد SMS هایی که حالا من ان شاء الله در آخر برنامه بهش خواهم پرداخت به ما هم رسیده، حتی عزیزان اشاره کردن که ما علاقه نداشتیم، ازدواج اجباری بوده. من حالا بحث ازدواج هایی رو که با علاقه شروع شده و غالبیت هم این گونه است، با توافق طرفین شروع شده و دچار مشکل میشه، بررسی میکنیم. خب به طریق اولا جایی که تفاهم اولیه کمتر بوده، باز اون هم خالی از این مشکلات نیست. میخوام بگم که یعنی حتی اگر تفاهم هم باشه، حتی اگر انتخاب از دو طرف هم کاملا راضی بوده باشن، با انتخاب خودشون هم انتخاب کرده باشن، این احتمال وجود داره به هر حال این مشکلات پیش بیاد. من بیشتر از این مقدمه بحث رو کش نمیدم. ما امروز میخوایم درباره فنون همسرداری صحبت بکنیم، هنر همسرداری. چطور بتونیم همسر خودمون رو بیشتر و بیشتر با خودمون همراه بکنیم، نزدیک بکنیم و از زندگی که داریم با همسرمون بیشتر استفاده بکنیم و لذت ببریم. شما عزیزان میتونید برای مشارکت در این بحث با ما از طریق صفحه فیسبوک برنامه نظرسنجی رو که گذاشتیم با ما مشارکت بکنید، نظراتتون رو بگید و ان شاء الله در خلال برنامه‌تون مطرح خواهد شد. و علاوه بر این از طریق پیامک برنامه هم ما همیشه پذیرای
پیام‌های سراسر مهرآمیز شما بودیم و هستیم و خواهیم بود و در خلال برنامه انشاءالله مطرح خواهیم کرد. و بنده در ابتدای برنامه از طرف خودم و از طرف شما بینندگان عزیز باز خیر مقدم عرض می‌کنم به خدمت کارشناس محترم برنامه جناب دکتر نور محمد عمرای عزیز و دوست داشتنی که منت میگذارن و همیشه برنامه خودشون رو مزین میکنن با صحبت‌های خودشون، با مشورت‌های خودشون و الله تعالی رو خواهانیم که اجر و پاداش شایسته رو که خود الله تعالی میداند به این عزیز و شما بینندگان عزیز و همه ما مسلمین عنایت بفرماید. جناب دکتر اگر صدای بنده رو دارید سلام من رو از طرف خودم و بینندگان عزیز پذیرا باشید. ظاهرا دوستان کنترل میگن هنوز وصل نشده ارتباطمون با جناب دکتر. ما در مسئله همسرداری مسئله رو که اگر بخوایم بررسی بکنیم مسائل مهمی که باید مد نظر ما باشه روش‌ها و راهکارهایی است که مطرح میشه. یک مسئله به هر حال یک نظریه است، یک سوال چطور میشه موفق تر بود. راه‌های مختلفی مطرح میشه و پیشنهادهای مختلفی گفته میشه و ذکر میشه که ما میتونیم از خلال اونها یک معیار داشته باشیم. ما بعد اول یک معیار برای خودمون تعیین بکنیم. همیشه در مسائل و اختلافاتی که بین زن و شوهر پیش میاد و به هر حال راهکارهایی که داده میشه یک الگو، یک معیار، یک ترازو باید باشه که ما بر اساس اون دو طرف بپذیرن اون رو به عنوان اصل و دو طرف به باور داشته باشن که این ترازو و این الگو و این میزانی که گذاشته شده به نفع ماست و به هر حال اون نظریه‌ای که داده میشه، نظری که مطرح میشه هر دو طرف رو در نظر میگیره و حق کسی رو ضایع نخواهد کرد. به همین علت ما نیاز داریم در ابتدای این راه و علاوه بر این در کل برنامه زندگی مشترک بین زن و شوهر و در کل زندگیمون با همه در همه ارتباطاتمون نیاز داریم که معیار داشته باشیم و الگو داشته باشیم. ما سعی می‌کنیم که صحبت‌هایی که مطرح میشه در خلال برنامه بر اساس یک الگو باشه، همون الگویی که الله تعالی برای ما و شما معرفی کرده در تمامی جوانب زندگی ما رسول الله صلی الله علیه و سلم. وقتی ما صحبت از پیامبر اکرم علیه السلام میکنیم و صحبت ایشون مطرح میشه و به میان میاد اون موقع دیگه هیچ اعتراضی باقی نمیمونه و دیگه جایی برای شبهه هم باقی نمیمونه و انسان مطمئنه که این نظر و این راهی که داده میشه، این مسئله‌ای که مطرح میشه به نفع همه ماست و ما میتونیم با خیال راحت و با گوش جان بسپاریم به این صحبت ها و بپذیریم. در خلال سیرت رسول الله صلی الله علیه و سلم ما اگر بررسی بکنیم رسول الله صلی الله علیه و سلم علاوه بر این که پیامبر بزرگ امت هست، خب در زندگی فردی و شخصی خودشون از اونجایی که الگو هستن برای تمام بشر، ما در تعاملشون با همسرانشون ما درس هاست برای ما. یعنی اگر بریم در سیرت و در سنت صحیح رسول صلی الله علیه و سلم و تعاملشون با همسران وارد بشیم به مباحثی که رسول صلی الله علیه و سلم داشتن، بسیاری از راهکارها رو ما میتونیم با ظرافت کامل از طرف رسول صلی الله علیه و سلم مشاهده بکنیم. احمد جان هر وقت ارتباط ما با جناب دکتر عمر رو برقرار شد به من اطلاع بدید که ما صحبت خودمون را با ایشون آغاز بکنیم. در زندگی رسول صلی الله علیه و سلم مواردی که میشه مد نظر داشت اینه که ما رسول الله صلی الله علیه و سلم همیشه در زندگی فردی خودشون توجه ویژه‌ای به همسران داشتن. شاید جالب باشه برای خیلی از ما عزیزان و شما مهربانان که رسول الله صلی الله علیه و سلم در فرمودهای خودشون حدیث مبارکی است که می‌فرماید خیرکم خیرکم لاهله، بهترین شما کسی است که برای همسرش از دیگران بهتر باشه و انا خیرکم لاهلی، و من از همه شما به همسر خودم مهربانترم، به همسران خودم بهترم. در این روایت پیامبر اکرم علیه السلام می‌فرماید بهترین شما کسی است که با همسر خودش بهتر باشه. یعنی اینقدر این مسئله مهمه و اینقدر اهمیت داده شده که رسول صلی الله علیه و سلم خطاب به مسلمین، خطاب به مؤمنین می‌فرماید بهترین شما، یک معیار، یک ملاک اگر بخوایم قرار بدیم برای بهتر بودن شما اینه که ببینیم کدوم رفتارش با همسرش بهتره. انسان وقتی که با همسرش رفتارش خوب نباشه، یعنی به هر حال کسی که از هر فرد دیگری به انسان نزدیکتره و انسان در تعامل با اون، در رابطه با اون هیچ حد و مرزی نداره و
به تعبیر قرآن کریم هن لباس لکم و انتم لباس لهن، اونها لباس تن شما هستند و شما لباس اونها هستید. و لباس هم خب به هر حال از هر چیز دیگری به روح و جسم انسان نزدیکتره. وقتی که انسان نسبت به همسر خودش خوب نباشه و نسبت به دوربریای خودش چطور میشه خوب باشه؟ وقتی که انسان نسبت به کسی که 24 ساعت در زندگی با اون تعامل داره، در زندگی با اون داره پیمان بسته که این مسیر رو باش ادامه بده، با هم زندگی بکنن، نتونه خوب برخورد بکنه، نباید انتظار داشت که در تعامل با دیگران هم پرونده درخشانی رو انسان بتونه از این شخص ببینه. به همین علت رسول صلی الله علیه و سلم تاکید ویژه‌ای دارن در این باب، یعنی در باب همسرداری، و بهترین شما مؤمنین مسلمانان کسی است که با همسرش بهتر باشه. بله، نماز خواندن، روزه گرفتن، زکات، حج، اینها جزء شعائر دینی است و اهمیت اونها به جای خودش هست، اما باز هم رسول صلی الله علیه و سلم تاکید ویژه‌ای دارن نسبت به این موضوع و در قرآن کریم هم ما این تاکیدها رو باز می‌بینیم. در سوره مبارکه بقره ما این تاکید رو باز داریم و لهن مثل الذی علیهن بالمعروف، و الله تعالی می‌فرماید که همون گونه که شما حق و حقوق‌هایی دارید به نیکی بر اونها هم حق و حقوق‌هایی دارن به نیکی بر شما. و از طرف دیگری باز ما در سوره مبارکه نساء داریم که الله تعالی می‌فرماید و عاشروهن بالمعروف، شما با همسران خودتون، اینجا خطاب بیشتر به آقایون هست و چون حالا برادران ما اگر آزرده خاطر نشن از این صحبت بنده، اگر بخوایم حقیقتا عرض بکنیم، بیمهری نسبت به خواهران بیشتره در رابطه همسرداری تا به آقایون. من نمیگم که نسبت به آقایون اصلا کلا هیچ بیمهری نمیشه از طرف خانم‌های بزرگوارشون، اما حقیقتا خب بالاخره ما آقایون بیشتر از حال هم دیگه خبر داریم. بیمهری نسبت به خواهران بیشتر هست در رابطه زناشویی و در رابطه ازدواج، چون غالبا خب به هر حال مرد از اونجایی که مدیریت خانواده رو در فرهنگ بومی ما به عهده داره و در فرهنگ دینی هم تاکید شده که سعی بشه در مدیریت کلی به دهده مرد باشه، بنا به حکمت ها. نه به این معنا نیست که هرگز مرد بیاد و بحث مرد سالاری باشه فقط، که فقط مرد همه کار باشه. نه، با در سیرت رسول صلی الله علیه و سلم نمونه های فراوان داریم که رسول صلی الله علیه و سلم جو خونه رو به نحوی پیش بردن که در این خونه فقط تفاهم بوده و همکاری بوده. پیامبر اکرم علیه السلام زمین رو خودشون جارو می‌کردن و خودشون اون موقع می‌رفتن ظرف می‌شستن، در تمیز کردن لباس‌های مبارکشون، در وصله زدن به کفش مبارکشون، حتی پیامبر اکرم علیه السلام در دوشیدن حیوانی که به هر حال اونجا بوده، گوسفندی یا بزی بوده، شیرشو می‌خواستن بدوشن، خودشون همکاری می‌کردن. این گونه نبوده که بشینن اونجا من عنوان فرمانده مسلمینم، من پیامبر خدا هستم و شما باید این کارو بکنید و من دستور بدم. متأسفانه ما در بسیاری از موارد اینو مشاهده می‌کنیم که ما در بسیاری از خانه‌ها مرد همونجا دیگه نشسته یه گوشه‌ای رو پا رو انداخته روی پا و دستور میده چای بیار و غذا بیار و این کارو بکن و اون کارو بکن و بسیاری از موارد متأسفانه نادیده گرفته میشه. در این باب رسول الله صلی الله علیه و سلم تاکید دارن، الله متعال تاکید دارد نسبت به اینکه همسر تعامل با اون باید تعاملی باشه که در چارچوب شرع اسلامی باشه. از این جمله مواردی که ما میتونیم اشاره بکنیم که رسول الله صلی الله علیه و سلم بهش بسیار اهمیت میدادند و نکات ریزی است که ما هم اگر اهمیت بدیم خالی از افاده نیست، اینه که رسول الله صلی الله علیه و سلم در ابتدای کار ساده ترین ها در ابراز محبت نسبت به همسرشون هیچ وقت این گونه نبودن که بیان و به هر حال یک قیافه حق به جانب بگیرن و یک گوشه بشینن و اخم بکنن و به هر حال از اینکه نسبت به همسرشون ابراز محبت بکنن این کار رو کسر شأن بدونن، بگن طرف پررو میشه و نه، هرگز این گونه نبوده. وقتی خودشون میفهمونن شما نسبت به همسرانتون بهترین شما کسی است که نسبت به همسرش بهتر باشه و من از همه شما نسبت به همسرانم بهتر هستم، در عملشون در گفتارشون هم این فرموده رو ما در عمل و گفتار کاملا مشاهده میکنیم. نمونه هایی از این رو اگه بخوایم ذکر بکنیم، ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها در محضر رسول صلی الله علیه و سلم و نزدشون جایگاه ویژه‌ای داشتن. یک روزی حضرت عمرو بن عاص رضی الله عنه میفرماید از رسول صلی الله علیه و سلم پرسیدم یا رسول الله چه کسی از همه نزد شما محبوب تره؟ و این سوال در جمعی از اصحاب که مردا همه نشستن، شاید هم خانم‌هایی هم در این جمع بودن، و رسول الله صلی الله علیه و سلم با صراحت و بدون تعارف فرمودن عایشه.
پیامبر تعارف نداره با کسی و فرمودن عایشه رو من از همه بیشتر دوست دارم. و باز سیدنا عمرو بن عاص رضی الله عنه فرمود که منظورم از مردان بود یا رسول الله، و ایشون فرمودن پدر عایشه رو. و انقدر محبت با عایشه نزد رسول صلی الله علیه و سلم زیاد بود که حتی وقتی که ابوبکر صدیق رو می‌خواستن معرفی بکنن نگفتن ابوبکر، چون وقتی که سوال شد که از مردها شما چه کسی رو بیشتر دوست دارید، نفرمودن ابوبکر صدیق رو، گفتن پدر عایشه، که باز هم اینجا ذکر نام عایشه بشه. این خودش یک درسه برای ما. وقتی که ما دوست داریم در ابراز محبتمون سعی بکنیم بخل نکنیم، بخیلی نداشته باشیم. من عزیزی رو باهاش صحبت می‌کردم و میگفت که من گفتم همجوری دوستانه صحبت داشتیم، یک روزی صحبتی مطرح شد و در همین باب داشتیم صحبت می‌کردیم، گفت اگر انسان بیاد به همسرش بگه من تو رو دوست دارم، اصلا خب زشته، اصلا به مردانگی انسان برمیخوره. یه مردی بیاد به زنش بگه من تو رو دوست دارم، خب مردانگی کجا هست؟ این واقعا از یک طرف حالا نمیدونه بخند یا گریه کنه به همچین صحبتایی. و پیامبر اکرم علیه السلام از همه ما مردتر بود و شهامتش، شجاعتش، دیانتش، تقواش دیگه اصلا نیازی به صحبت نیست در باب رسول علیه السلام. اما این نکات رو دقت می‌کردن، این نکات رو رعایت می‌فرمودن. خود همین خبر وقتی که برای ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها رسیده، شما تصور بکنید چقدر تأثیر داشته در روحیه ایشون، چقدر تأثیر داشته در زندگی ایشون و چقدر واقعا تاثیرگذاره. البته یک مسئله رو هم باید مد نظر داشته باشیم که در باب ابراز محبت ها وقتی که مسئله مطرح میشه، بعضی وقتا دیگه زیادم نباید شورش کنیم، چون حالا ابعادش باید مشخص بشه. این ابراز محبت به این معنا نیست که ما اگر اشتباهی صورت گرفت، اگر جایی واقعا حقی نادیده گرفته شد و انسان، ما معصوم نیستیم و خطایی از ما سر میزنه از طرف یکی از همسرها و از یکی از طرفین خطایی اگر سر زد، نباید به بهانه این که من دوست دارم همسر خودم رو ما بیام و چیز بکنیم، فراموش بکنیم اصلاح این مشکل رو و بیایم از پیش خودمون بگیم که خب اگه من بگم ناراحت میشه و محبتمون خدشه‌دار میشه و این اصلا کلا زیر سوال میره اون پیمان دوستی که ما با هم بستیم و عشق و عاطفه و نه، هر چیزی جای خودش، یعنی نه شور نه بی‌نمک. و رسول الله صلی الله علیه و سلم باز هم اگر جایی احیانا صحبتی مطرح میشد شدیداً موضع میگرفتن و در راهکارهایی که رسول صلی الله علیه و سلم در حل مشکلات داشتن اون هم جای بحث داره و بهش خواهیم پرداخت ان شاء الله. این مسئله رو مطرح میکنن. من به خاطر این مورد اشاره کردم چون مشاهده میشه بعضی وقتها چه از طرف آقایون چه از طرف خانم ها، چه برادران چه خواهران، افراط میکنن در محبت نسبت به همسرشون. یعنی این افراط در محبت نسبت به همسر به حدی پیش میره که به انحصار طلبی کشیده میشه. به چه معنا؟ یعنی اینکه خانمی، خواهر بزرگواری انقدر شیفته و شیدای شوهر خودش است و انقدر دوست داره شوهر خودش رو که این به حدی میرسه این محبت، حالا نمیدونم تعبیر جنون شاید کمی تند باشه، اما خب یعنی تا این حد پیش میره که فقط انسان دوست داره که خانومش یا آقای خونش فقط مال خودش باشه. این خواهر بزرگوار فقط دوست داره که شوهرش مال خودش باشه و ایشونو قاب کنه بذاره کنار گوشه دیوار و همینجوری نگاهش کنه، به فقط دیگه همینجوری بهش نگاه کنه دیگه. اگر کسی اومد فقط خواست کمی این قاب اکثر یک گرد و خاکی ازش بگیره بهش برمیخوره که من خودم هستم مگه من مردم. و اگر تلفن زنگ زد کی بود زنگ زد، اگر بیرون میخواد بره با کی رفتی، چرا رفتی، با کی داری میگردی، و هر وقتم هر روزم که اس ام اس دیگه، حالا واتساپ هم که هست و خیلی از این ارتباطات هم زیاد شده، هی گوشی رو برمی‌داره، هی دیگه دیوان حافظه گرفته و از یکی یکی داره ادبیات این اشعارش داره یکی یکی می‌نویسه و میفرسته برای شوهرش و اون بنده خودم دیگه سردرد گرفته از بس انقدر پیام براش داره میره و دیگه خسته میشه. نه، به این حدم نباید باشه که یعنی بعضی از خواهران ما شاید فکر بکنن به این نحو میتونن بیشتر شوهر خودشون رو جذب بکنن، یعنی شوهر خودشون رو نگه دارن و این سبب نشه که خدای نکرده جای دیگه‌ای تمایل پیدا بشه و جای دیگه‌ای به هر حال رقیبی پیدا بشه و کسی دیگه جای ایشون رو پر بکنه. نه خواهر من، جای شما رو هیچ کسی نمیتونه پر بکنه پیش شوهر شما مگر اون وقتی که شما جای خودتون رو خالی کردید، مگر اون وقتی که شما اون وظایفی رو که به عهده داشتید
اون انتظاراتی رو که از شما هست، اون توقعاتی رو که از شما میره، اون برخوردهایی رو که باید انجام میدادید، اون حقوقی رو که برگردن شما هست فراموش کردید، یا نمیگم فراموش کردید، حالا شاید ملامت بشم به خاطر این تعبیر، کوتاهی شده، یا حداقلش اینه که یک سری صفات شخصی، خواسته های شخصی سبب شده تا من عمدن این کارو نکنم. میدونم باید این کارو بکنم و نمیکنم. چرا؟ میخوام بهش درس بدم که اگر من این کارو بکنم پررو میشه، دفعه بعد دوباره تکرار میکنه، این کار میشه، اون کار میشه و این مشکل پیش میاد. آقایون دوست ندارن که خانمشون فقط هر روز نیاز داشته باشه، مثل یک بچه کوچیکی باشه که فقط نیاز داشته باشه که سرپرستیشو بکنه. آقایون دوست ندارن که فقط یک دیوار عاطفی، نقش یک دیوار عاطفی رو بازی کنن که همیشه خانمشون نیاز داره که به این دیوار تکیه بکنه و 24 ساعت همیشه در کنارش باشه. هر مردی به هر حال در زندگی خودش هر چقدر هم این صفات مردانگی در وجودش باشه و صفات فرماندهی در وجودش باشه، حتی در مقام رهبر یک جامعه اسلامی هم که باشه، نیاز داره که بعضی وقتها در فشار زندگی وقتی به خونه خودش میره نیاز داره که همسرش به اون دلداری بده، به اون مشورت بده و با اون همکاری بکنه، همراهی داشته باشه با اون و استفاده بکنه از وجود همسرش و از فرصتایی که به هر حال در خونه براش مهیا میشه. و بعضی وقتا دوست داره که وقتی وارد خونه میشه این نقش رو که همیشه این برای همسرش بازی میکنه، یک دفعه حداقل همسر برای این بازی بکنه. و اینه که بسیاری از موارد همین حرکت، یعنی افراط بیش از حد در ابراز محبت، انحصار طلبی همسر و اینکه مثل یک بازجو بعضی وقتا انسان بیفته به جون شوهرش و بیاد چیکار بکنه، تلفن‌ها رو بررسی کنه که یکی قایمکی نگاه کن، حالا یا به کوچکترین سوء تفاهمی پیش بیاد، یک طرف خدا نکنه یک کسی زنگ بزنه، یه خانمی شماره تلفنش بیفته یا کسی زنگ بزنه و به هر حال خیلی از این اتفاقات بر اساس سوء ظن‌ها و گمان هاست. بس اینجین کردنش، خبر گرفتن، مثل بازجوی اطلاعات فقط همینجوری زندگی رو اینگونه بر اساس شبهه و بر اساس یک سری توهمات و بر اساس یک سری سوء ظن‌ها شروع کردن، این هم انشالله که نیست، انشالله که در بسیاری از خانه‌های ما این موارد نیست، اما اگر هست این رو باید سعی بکنیم تعدیلش بکنیم و این باید سعی بکنیم که به اون حالتی که نرمالی که نیاز هست کاهش بدیم تا با این کار خودمون زده نکنیم. ما چه عدم ابراز محبت در مقابل با داریم نمونه‌هایی که این البته مختص به آقایون و خانم ها نیست، یعنی من حالا خانم ها رو گفتم خواهران از دست ما ناراحت نشن، آقایون هم هستن. ما داریم آقایونی که همین مشکل رو آقایون هم دارن و خب از یک طرف اصل ریشه مشکل به خاطر محبت بیش از حد، این رو هم فراموش نکنیم. اگر همسر داره همسر خودش رو زیاد سینجین میکنه، کجا بودی، کجا رفتی، چرا اینطوری، چرا اونطوری، خب در مقابل همسر هم، آقا هم، خانم هم باید رعایت بکنه که در نظر بگیریم، فراموش نکنیم که اصل موضوع، اصل حرکت و اتفاقی که افتاده به خاطر محبته. اما این محبت بعضی وقتا که از چارچوبش خارج میشه بعد کنترل بشه. بعد سعی بکنیم که ما کم کم این رو تعدیلش میکنیم، کم کم این رو به اون حالت نرمالی که هست برگردونیم. آقایون هم هستن، بله، کاملا نمونه های مشاهده میشه که از آقایون هم همین مشکل رو دارن و چه بسا حساسیت از طرف آقایون بیشتر هم هست. اما در کل آقایون هم به هر حال نیاز دارن که، حالا خطاب من به خواهران بزرگوار هست، آقایون هم نیاز دارن به زمانی، فرصتی که به هر حال بیشتر به زندگی خودشون باشن، مشغول زندگیشون باشن، مشغول کارشون باشن، مشغول برنامه آینده زندگیشون باشن و خانمشون در این فرصت با آشنایانی که داره، با همسایه‌هایی که داره، با به هر حال خواهران دیگری که به هر حال پایبندن و میتونن کمک بکنن به این خواهر، در جمع این خواهران قرار بگیره و از زندگی خودش بیشتر استفاده بکنه و معلومات خودش اضافه بکنه، از تجربه اون استفاده بکنه. و در مقابل آقایون هم همینطور و اونها هم نباید ما در رابطه زناشویی انتظار داشته باشیم اگر فلانی با من ازدواج کرد فقط باید پیش من باشه. نه، هیچ وقت سعی نکنیم همسر خودمون رو در دوراهی انتخاب بین خودمون و خانواده‌اش یا دوراهی بین خودمون و دوستان سالمی که داره قرار بدیم که این یکی از اون مشکلاتی که برای ما ایجاد خواهد کرد، اینه که این به تنفر کشیده میشه و از این طرف دیگه خب باز کمبود ابراز محبت، اصلا محبت نکردن هم باز مشکل خودش و بسیار مشاهده میشه بارها. اصلا چیزی به اسم کلمه دوستت دارم
و ببینید ما در تعابیری که رسول صلی الله علیه و سلم استفاده میکنن برای ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها، یکی از کلماتی که استفاده میشد علاوه بر این که مثلا کلمه عایشه رو عایش ذکر میکردن، یعنی کامل نمیگفتن. ما امروز هم داریم اسمایی رو به جای اینکه کامل بگیم فقط یک تیکه از اسم رو میگیم به خاطر محبت. و علاوه بر اون تعابیری که استفاده میکردن، مثلا یکی از اسمایی که استفاده میشده کلمه حمیراست که رسول صلی الله علیه و سلم، حمیر یعنی گل سرخ، و به خاطر محبتی که داشتن به ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها ایشون رو گل سرخ من ذکر میکردن. و خب این تعبیر خودش نشانه اوج محبت پیامبر علیه السلام و یک راهی برای ابراز ما فی الضمیره. ما بسیاری از وقتا میگیم خب من طرفو دوست دارم، ولی در عمل هم نشون نمیدیم، در گفتار هم نشون نمیدیم. بعد خب شاید همسرمون واقعا احساس بکنه که ما نمیخوایمش و یا مجبور شدیم و دوربری ها به زور سبب شدن این رابطه صورت بگیره. حداقل در گفتار بهش این اعتماد رو بهش بدیم که ما واقعا محبت داریم نسبت به اون و ارزش قائلیم براش و احترام میگذاریم به اون و اعتماد داریم نسبت به اون، و این محبت باید هم در گفتار خودشون نشون بده هم در رفتار. و در رفتارمون هم باید سعی بکنیم در رفتارهامون تجدید نظر بکنیم. در رفتارهامون هدیه دادن میتونه ما کمک بکنه در ابراز محبت، و این هدیه دادن به هر حال مهم نیست که حتما باید یک شیء گرانبها باشه، یک شیء گران قیمت باشه، ما بریم حتما تیکه طلا بخریم یا بعد آن خرید آنچنانی بکنیم، و نباید هم خب انتظارم داشته باشیم که همسرمون بره و اون هدیه آنچنانی برام بخره. به هر حال شاید زندگیمون خودمون بهتر میدونیم. و اون چیزی که در هدیه دادن مهمه خود نفس هدیه است و اون بار عاطفی و معنوی که در هدیه دادن نهفته است، اونه که زیباست، اونه که قشنگه. و مهم نیست که حالا به هر حال قیمتش چقدر باشه، چون قیمت نمیشه روی هدیه قیمت گذاشت. از قدیم گفتن که اسب پیشکش شده رو دندون نمیشمارن، و کسی که چیزی ما هدیه میده نباید دنبال قیمتش باشیم، دنبال نفس کار باشیم. یه شاخه گل، گهگدار انسان وارد خونش میشه یه شاخه گل بگیره، ماشاءالله گلم که زیاد هست، یه گل خوشبویی آدم سر راه پیدا بکنه. یه روزی هم اگه شده منتظر نباشیم یه مناسبتی پیش بیاد و بعضی ها خب حالا سوای بحث شرعیش به جای خود فلان روز تولدشه، فلان روز نمیدونم سالگرد ازدواجمونه و به این بهانه ها بعد بریم بهش روز شب عید قربان، شب عید فطر گل ببریم. نه، این چیزها رو بذاریم کنار. ما بعد هر روز زندگیمون عید باشه، هر روز زندگیمون یه تولد جدید باشه، هر روز زندگیمون یه سالگرد جدید باشه برای یک کار جدید. سالگرد ما در یک سال گذشته چقدر تلاش کردیم، چقدر کوشش کردیم، چقدر پیش رفتیم. یه شاخه گل زیاد هم اونقدر هزینه‌ای هم برای ما نخواهد داشت و میتونیم یه شاخه گل بگیریم و ببریم با خودمون. حالا غیر از شاخه گل یه چیز دیگه ای که باب طبع همسرمون باشه، این هم باید در نظر بگیریم در هدیه. چیزی که خودمون دوست داریم نگیریم و سعی می‌کنیم چیزی رو بگیریم که همسرمون دوست داره و برای اون ببریم، هدیه بهش بدیم و سعی می‌کنیم با این هدیه دادن ها کمک میکنه. هدیه دادن ها محبت ها رو بیشتر میکنه و پیامبر فرمود تحادوا تحابوا، و شما هدیه بدید محبت ایجاد کنید. هدیه دادن نشانه محبت یک انسان نسبت به یکی دیگه است. علاوه بر همسر در هر رابطه‌ای که انسانی رابطه دوستانه داره هدیه میتونه کمک بکنه. در هدیه دادن مواظب باشیم. گفتیم که در هدیه دادن مبلغ مادی مهم نیست، مهم نفس کاره. و اگر کسی اومد یک مبلغ مادی به ما یک هدیه داره که لحاظ مادی شاید اونقدر ارزشی نداره، ما توجه نکنیم به اون کار، از بعد مادی نگاه نکنیم، فقط خود نفس کار که زیباست، برگ سبزی است تحفه درویش و اینه که قشنگه و به همون باشیم. البته کسی هم که هدیه میده باید دقت بکنیم هدیه هر چقدر هم گرانبها باشه، وقتی که انسان هدیه رو میاد تقدیم میکنه به دوستدار و محبوب خودش، بعد با یک لحن خوش، با یک بهان ابروی گشاده، با یک لبخند و اینجوری نباشه که هدیه بریم بگیرش کشتی من، هی امروز هر روز تیکه میندازی، فلان چیزو نخریدی، فلان طلا رو برام نخریدی، فلان چیزو رفتی نخریدی، فلانی خریده، فلانی برای خانمش شب ازدواجش چی خرید، نمیدونم برای تولدش چی خرید، بیا اینم مال تو. این هدیه نیست دیگه، این منته. این نباشه بهتره. حتی بله، هدیه که داده میشه منت نذاریم با هدیه‌مون، سعی بکنیم با محبت، با علاقه ما هدیه که داریم بیایم تقدیم بکنیم. و کسی که هدیه میگیره هدیه رو پس ندیم و هدیه رو به کسی دیگه هم ندیم. امروز هدیه اینجاست، بعد فردی که میاد تو خونه ما حالا میخوایم کلاس بگذاریم جلوی اونو، هیچ هم نیست، هدیه که دیشب همسرمون آورده میدیم به این
فردا همسر میره خونه اون، حالا دوستی آشنایی فامیلی میبینه که اونجا گذاشته شده. خب این خودش تاثیر منفی داره. هدیه رو کسی هدیه نمیده به کسی دیگری، هدیه رو قیمت گذاری نمیکنن روش، هدیه رو پس نمیدن و هدیه‌مون هم سعی بکنیم باب طبع مخاطبمون باشه همیشه و همسرمون اگه بهش میخوایم هدیه بگیریم ببینیم چی دوست داره، بیشتر ذائقه اون رو باید شناخت داشته باشه. یکی از مواردی که ما کمک میکنه در پررنگ شدن رابطه دوستی ما هدیه دادنه و گفتیم که در هدیه دادن باید مواظب باشیم که این مسئله چطور مطرح میشه. من زیاد صحبت کردم، یه میان برنامه رو اگر موافق باشید میبینیم. من امیدوارم بعد از میان برنامه باز صحبت جناب دکتر هم داشته باشیم تا بیشتر از وجود ایشون استفاده کنیم تا عرایض دست پا شکسته بند. با ما باشید همچنان. با عرض سلام مجدد خدمت همه شما بزرگواران، خوبان، مهربانان. ما همچنان برنامه این هفته رو درباره فنون همسرداری، راه و روش و یا به تعبیر بهتر هنر همسرداری داریم پی میگیریم و عزیزی از بینندگان عزیز در فیسبوک ما سوالی که فرستاده بودیم، سوالی که نوشتیم از شما پرسیدیم که به نظر شما در باب فنون همسرداری چگونه باشه بهتره. عبدالله جان نوشته که نظر بنده این است که زن و شوهر بودن به طبق سنت صورت گیرد. یه جوری اشاره فرمودن، نظرشون هم در تایید عرایض بنده است که ما یک الگو باید داشته باشیم و به هر حال طبق سنت و سیرت رسول صلی الله علیه و سلم وقتی که این مباحث رو مطرح میکنیم و این راه روش ها رو مطرح میکنیم اون موقع ما راحت‌تر میتونیم بپذیریم و یقینا این راه و این راه حلی که مطرح میشه ما رو به جواب خواهد رسوند و به مقصد. برای بررسی بیشتر این موضوع ما ارتباطمون با جناب دکتر برقرار هست و من بیشتر از این شما رو با جناب دکتر فاصله شما رو قطع نمی کنم و از طرف خودم و شما عزیزان سلام عرض می کنم خدمت جناب دکتر. جناب دکتر سلام بنده رو پذیرا باشید از طرف خودم و بینندگان عزیز. من در ابتدا پوزش می‌طلبم که مجبور شدم کار شما رو انجام بدم و دخالت بکنم در برنامه شما. صحبت‌های شما رو من مطرح کردم. بفرمایید. بنده هم عرض سلام و ادب دارم خدمت شما بزرگوار و خدمت همه دستاندرکاران شبکه جهانی وصال حق و عرض ادب و سلام دارم خدمت بینندگان عزیز و از شما اجازه میخوام که تبریک بگم به بینندگان عزیز این چهره زیبا و منور استاد بزرگوارم استاد سلیمانی عزیز. حقیقتاً من در مجلس استاد سلیمانی احساس کوچکی میکنم. در حقیقت تا به امروز احساس میکردم که در برنامه حضور دارم، اما امروز وقتی که مشکل صدا بود و شما رو داشتم و از دور حرفاتون رو میشنیدم واقعا به شما تبریک میگم و به بینندگان عزیز هم تبریک میگم. همچنین چهره منور و دانشمندی که چنین با ذکاوت یک برنامه رو اداره میکردید و بنده حقیقتش از همینجا بوسه میزنم بر پیشانی مبارک شما و در خدمت شما هستیم با این برنامه. جناب دکتر ما اگر به هر حال چیزی هم یاد گرفتیم از برکت وجود شما و اساتید موجود در کانال هست و ما هنوز در خم یک کوچه ایم، خیلی راه مونده تا به شما برسیم. من اگر اجازه بفرمایید ما خود صحبتی رو که آغاز کردیم با بینندگان عزیز ادامه بدیم. من دوست دارم که اگر اجازه بدید یک قدم برگردیم عقب‌تر و اینجوری سوالمون رو بحثمون رو آغاز بکنیم با شما که یک زن از شوهرش
چی میخواد، چه انتظاراتی داره، چه توقعاتی داره. شاید اگر این موضوع رو ما بیشتر باز بکنیم بهتر متوجه بشیم، البته آقایون بهتر متوجه بشن که چطور میتونن همسرداری بکنن و هنرشون رو در همسرداری بیشتر به نمایش بگذارن. بله، البته قبل از این من همه بینندگان عزیز، چه خانم ها و چه آقایون رو غافلگیر کنم به یک مثالی که شاید از اذهان پوشیده بوده و اون اینی که همه شما آقایون و همه شما خانم ها در حقیقت ماه هستید، ماه تابان و زیبا. البته این هم یادمون نره که هر ماهی به همون صورت زیبایش رو که ما داریم، یک طرفش منور و تابان هست و یک طرف دیگرش سیاه و چه بسا اتفاق میفته و بارها و بارها ما این رو در هر ماه شاهد هستیم که احیانا قسمت تابان ماه بسیار کوچکتر از قسمت تاریکش. چه بس در ابتدای هر شهر، هر ماه هجری هم که ما منتظر طلوع هلال هستیم، هلال مثل یک مو، یک چهره بسیار بسیار نازک تابانی داره، بیشترش سیاه است. ما انسان ها همچنین حالتی داریم، چهرمون احیانا سیاهیش بیشتره، احیانا تابشش بیشتره، اما در مجموع هستیم ماه. حتی اون لحظه ای که بسیار نازک هست، شب اول میلاد ماه هست، در واقع شب اول ازدواج هست با همون باریک بودن تابش. اما چون که ما ماه رو در اون لحظه بسیار دوست داریم، همش رو تصور میکنیم تابان هست. من این مثال رو چرا بست دادم و گره زدم با شب اول؟ چون که شب اول یا دیدارهای ابتدایی ما همدیگر رو به طور کامل نشناختیم و همین تصور داریم که این ماه هست، من دارم با ماه ازدواج میکنم، خوشحالم. خب این بعدها میبینم که نه بابا، این ماهی که من داشتم یک مقدار سیاهی هم داره، یه مقداری نمیدونم اشکالات داره. اینجاست که باز خب به هر حال در ابتدای زندگی ما با هم احتکاکمون، برخوردمون کم بود. هر دو انسانی به طبیعت حال زیر یک سقف زندگی کنند، با هم معاشرت طولانی داشته باشند، با گسترش این معاشرت و طولانی بودن این معاشرت یک نوع سوء تفاهماتی به وجود میاد، یک نوع برداشت‌های اشتباهی به وجود میاد. انسان حالت‌های نفسی مختلفی داره. در اون حالت نفسی که من عصبانی هستم، دوستم یا عزیزم یا همسرم مثلا حالت غیر از این رو داره. این تفاوت حالت‌های عاطفی باعث بروز یک نوع احتکاکات و یک نوع تنش‌هایی میشه. حالا انتظارات به چه گونه باید باشه، چگونه ما بایدها و نبایدها، شایدها و نشایدها رو با خودمون حل کنیم، این همه مسائلی هست که نیاز به یک فن و فوتی و یک هنرهایی داره که ما در کنار همدیگه یاد بگیریم چطور همدیگر رو برداشت کنیم. خب طبیعت زن غیر از طبیعت مرده، طبیعت مرد بیشتر عقلانی صفت هست، مرد زود از کوره در میره. در مقابل این زن رو خداوند در طبیعتش یک صبر و یک متانت و یک ویژگی‌های خاصی رو گذاشته که این زن میتونه مادر باشه، میتونه زندگی رو مثلا سر و سامون بده. در مثلا ادبیات روانشناسی ما میگیم که یک مرد 2 بار تربیت میشه. یه بار وقتی که پدر و مادرش اون رو تربیت میکنن تا یه فرزند نیکو و صالحی باشه. بار دیگه وقتی که همسرش اون رو تربیت میکنه تا یه شوهر خوب و مناسبی باشه. حالا خب در مقابل هم یک زن به طبیعت حال انتظاراتی داره و مرد هم باید این انتظارات زن رو برآورده کنه. مسائلی هست بسیار بسیار ساده که احیانا از ذهن مرد غائب میشه که من اگر اجازه بدید به چند موردش اشاره کنم تا شوهرای عزیز، آقایون عزیز این رو مد نظر داشته باشن. مسائلی بسیار ساده و در ظاهر پیش پا افتاده در فرهنگ مردانگی، در حالی که اینها در بین زنها خیلی خیلی
جا داره و خیلی خیلی مهم هست. مثلا یک بفرمایید. زن نمیخواد که همیشه مرد خونه یک سرباز باشه، یک نمیدونم پاسبان باشه، یک انسانی باشه که اخم تو اخم داشته. خیلی جدی بودن باعث میشه که زن یه مقداری دلخور بشه، یه مقداری رنجش پیدا کنه. چرا که زن همیشه لطافت و نرمی و تراوت خاص خودش رو داره و این تراوت و لطافت نیازمند همچنین بینش یا همچنین کنشی هست از جانب آقایون. مثلا دکتر اجازه نده هرگز که مثلا اگر اجازه بفرمایید نظرتون موافق باشید، بینندگان عزیز هم یک قلم و کاغذی داشته باشن یادداشت بکنن که چون مباحث وقتی که زیاد بشه فراموش میشه. بینندگان عزیز شما یک قلم و کاغذی داشته باشید، حداقل صحبتایی رو که مطرح میشه به میدون عمل بیاریم. فقط اینجوری نمونه که اینجا صحبت بشه، جناب دکتر هم فرمایشاتشون رو فقط ما بشنویم و بعد فردا دیگه بگیم خب این همه حرف زدن کی بهش میرسه، کی یادش مونده، چون فراموش میشه واقعا چیزا و وقتی فایده خواهد داشت این صحبت ها. مباحث که ما اینا رو یادداشت بکنیم و سعی بکنیم اونایی رو که اجرا میکنیم، اونایی رو که میدونیم که الحمدلله فبه المراد. اما اگر احیانا چیزی رو از قلم ما افتاده یا متوجه نبودیم یا نمیدونیم، از این فرصت ها استفاده بکنیم و در میدان عمل بیاریم. با عرض پوزش جناب دکتر گوش میدیم بقیه صحبت شما. بله در خدمت هستم. مثلا اینی که هرگز اجازه نده یا حداقل تا در توانت هست اجازه نده که خانم تنها غذا بخوره و در اثناء غذا خوردن خب هنر غذا خوردن با همسر رو هم باید یاد بگیریم. وقتی با همسر غذا میخوری احساس میکنه که شما بهش بها میدی و احساس وقتی که شما از دستپختش میخوری تعریف کن، دستپختش رو تعریف کن و حتی اگر خوشت نیومد همچین بهبه و چهقه‌ای برا بنداز که خودت رو باور کنی که واقعا خوشمزه است. و در اثنا ببین ما در سیرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داریم که پیامبر خدا توصیه میکنن مردا رو که آقا لقمه رو دستت بگیر بذار تو دهن خانومت. پیامبر اکرم خودشون چیکار میکردن وقتی که آبی چیزی رو مثلا یکی از مادران مؤمنان عایشه صدیقه مثلا روایت میکنند که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم وقتی آب می نوشیدن یا عایشه وقتی آب می نوشیدن پیامبر خدا همون ظرف رو می گرفتن، همون لیوان رو می گرفتن، می چرخوندن همون جایی که عایشه از اونجا آب خورده از همون لبه لیوان آب می خوردن. این ما میگیم که بابا این معناش چیه؟ این چیز بسیار پیش پا افتاده. بله برای من و شمای مرد چیز بسیار پیش پا افتاده ای است، اما این یک انفجار عاطفی در وجود همسر به وجود میاره و شما در چشمشون میشید یک به اصطلاح همون چیزی که در رؤیاها اون رو مرد رؤیاها میشه انسان. و بله مرد رؤیاهاش. و همچنین در جدیتتون سعی کنید فضای خانه رو جدی نکنید. فضای خانه یک فضای شوخی بردار، لبخند، خنده. اگر همسرتون یک جوکی تعریف کرد، حالا این جوک خیلی هم بیمزه بود، همچین قلط بزنید توی خونه و قهقه بخندید که کیف کنن که واقعا تونستن شما رو خوشحال کنن. اگر موردی پیش اومد که به اصطلاح یک نوع نگرانی به وجود آورد، اون نگرانی رو برگردونیش بکنیدش شوخی. یه حرفی بعدی به شما زد، انگار نه انگار که شما اون حرفو شنیدید، خودتون رو به کوچه علی چپ بزنید و اون مسئله رو اصلا انگار که شوخی بردار کنید. در یک مثال زیبایی که الان به ذهنم خطور میکنه که یه روزی مادر مؤمنان عایشه صدیقه غذایی درست کردن، پیامبر خدا بودن، سوده که خب همسر پیامبر هستن، مادر مؤمنان هستن، تشریف داشتن. خب عایشه و سوده با هم به اصطلاح امروزی ما هرو بودن، خب زیاد از هم دیگه شاید به هر حال یه مقداری با هم احتکاک داشتن. عایشه غذا را آورد گذاشت جلوی سوده، گفت بفرمایید نوش جان بفرمایید. سوده هم خب زیاد خوشش نیومد، گفت نمیخورم. عایشه گفت بخور، میگه نمیخورم. عایشه هم گرفت عصبانی شد، یه مقداری از این غذا رو گرفت زد به صورت ام المؤمنین سوده. الان اگر ما اونجا میبودیم چی کار میکردیم؟ میگفتیم بسیار کار اشتباهی کردی، نمیدونم فلان. نه،
الان ببینید پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم چه کار میکنن. این فضایی که داره تنش ایجاد میکنه، این فضایی که امکان داره خیلی حاد بشه و جنگ 72 ملت به پا بیاره، پیامبر خدا این رو تبدیلش میکنن به یک شوخی. پیامبر خدا به سعوده میگن که شما همونطور که شما رو صورت تو به غذا مالید، شما هم صورت رو غذا بمال. خب سعوده میگه نه من روم نمیشه، یه مقداری. پیامبر خدا غذا میذاره تو دستش، میگه اینو بگیر به صورتش بمال. اینا با هم دیگه غذا به طرف هم دیگه پرتاب میکنن، پیامبر خدا میخندن. خب اینا هم شروع میکنن به خنده، یعنی یک فضا شد فضای شوخی، فضای یک زیبا و لطافتی که در خانواده باید باشه. در حالی که جناب دکتر همین فضا احتمال داشت که یک فضای التهابی ایجاد بشه، سبب ناراحتی بشه، سبب نگرانی بشه و یک تصمیم حکیمانه به موقع و به جا کل این فضایی رو که شاید سبب ناراحتی و دلخوری و غم و اندوه میشد به یک فضای شوخی و محبت تبدیل کرد و هیچ خاطره بدی هم از این باقی نموند. دقیقاً. و این یک موردی هست که هم خانم ها و هم آقایون باید این رو مد نظر داشته باشن که بین خودشون یک همسر با دو تا همسر بین خودشون یک مویی بذارن مثلا باریک، که اگر یه طرف اون رو کشید طرف دیگه شلش کنه، این طرف کشید اون طرف شلش کنه. این نذارن که این فاصله‌ای که بین اونها هست هرگز کنده بشه. همونطوری که این مثال زیبا رو ابودردا با همسرشون میگفتن و ما این رو در تاریخمون داریم که ابودردا به خانمش گفتن که هر وقت دیدی من عصبانیم شما منو تحملم کن، منو سردم کن، شما عصبانی نشو. هر وقت شما رو دیدم که عصبانی، من باز شما رو کنترل میکنم و سرد میکنم، من صبر میکنم تا مورد خاصی پیش نیاد. این یک انتظاری است که هر همسری، هر خانومی، هر آقایی باید از همسر خودش داشته باشه. جناب دکتر اجازه بفرمایید، ببخشید، در همین مورد عصبانیت، چون بسیاری از مشکلاتی که پیش میاد در همین خود اسمای عصبانیت به وجود میاد. برداشت بعضی از عزیزان اینه، حالا چه خانم‌های بزرگوار چه آقایون محترم، که در هنگام عصبانیت وقتی که خب طرف یک اشتباهی میکنه، غالبا عصبانیت سبب عصبانیت همسر خودش میشه، اگر من همون موقع واکنش نشون ندم، اگر همون موقع به تعبیر تندترش میگن همون موقع ادبش نکنم، اگر همون موقع درس عبرتی براش نشه، دیگه این تکرار میکنه دوباره این تکرار میشه، هی اصلاح نمیشه دیگه. آیا درست هست، این شایسته هست که در هنگام عصبانیت یا اشتباهی که انسان از کسی میبینه همون موقع به فکر اصلاحش باشیم، همون موقع واکنش نشون بدیم؟ این واقعا یک برداشت اشتباهی هست. در وقتی که انسان عصبانی میشه، انفعالات احساساتش و انفعالات درونیش اونقدر شعله‌ور میشه که عقل انسان تا حدود بسیار زیادی کلاً از کار میفته. اینجاست که انسان نمیتونه درست فکر کنه. در همچنین حالتی فوراً طرف باید اون صحنه رو ترک کنه. من یک مثال برای شما ذکر کنم. یه روزی بین حضرت علی رضی الله عنه و فاطمه الزهرا دختر پیامبر، تربیت شده مکتب پیامبر، هر دوتا مثل دوتا فرزند پیامبر خدا اینها رو بزرگ کرد. باز هم میبینیم که یک تنش‌هایی به وجود میاد. این چیز بسیار طبیعی است. یه مشکلی پیش اومده بود بین حضرت علی و حضرت فاطمه. حضرت علی چه کار کرد؟ فوراً از خونه بیرون رفت مسجد، رفت اونجا دراز کشید خوابید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اومدن از قضا همون لحظه یا بعد چند ساعت بعد رسیدن خونه و پرسیدن فاطمه جون شوهرت کجاست؟ گفتن هیچی، بین ما یه بگو مگویی شد، من هیچی نگفتم، اونم رفت بیرون. ببینید پیامبر خدا، الان این درسی هست که الان ببینید از حضرت علی یاد گرفتیم که در همچنین مواردی واکنش نشون ندن، میدان رو ترک کنن تا آب از آسیا بیفته، مسئله سرد بشه، بعداً قضیه حل میشه. الان بیایید از پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم یاد بگیریم که در قضایای خانواده‌های دخالت نکنیم. اگر من جای این مثل جای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می بودم، یک پدر وقتی میره خونه دخترش میبینه که به اصطلاح بین دخترش و دامادش موردی پیش اومده، بله چی گفت به شما که شما رو عصبانی کرد؟ من این گفت و اون گفت، بی خود کرد. بعد پدر
کنار دخترش وای میسه، خوب کردی، باید بدترش میگفتی و اصلا قضیه رو بسیار بسیار حاد میکنه، در حالی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم همچین حرفی نزد. اصلا نپرسیدن که مشکل چی بود، چرا با هم گمه کردید، هیچ اصلا نپرسیدن و هیچ. خب رفته بیرون، رفتن دنبال حضرت علی، دیدن که تو مسجد خوابیده. نرفت نگفت که چرا اینجا خوابیدی، نگفت که چی موردی پیش اومده، چی مشکل کجاست، بیا مشکل رو واسط حل کنم. نه خیر، این مسائلی هست که بین هر زن و شوهری به وجود میاد، خودشون باید اینا رو حل کنن. اینجا بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم اومدن شوخی و با لبخند میگن آهای بلند شو خاکی، بلند شو ابو تراب. یعنی کسی که تو خاک خوابیدی، خودت پر خاک کردی، بلند شو. و میخندیدن. حضرت علی هم بلند شدن، لبخند میزدن و ببین این لحظه است که علی عصبانی است. پیامبر خدا این قضیه رو طوری حل کرد که علی تا آخر عمرش میخواست که مردم اون رو صدا بزنن آدم خاکالود، ابو تراب. تا آخر عمرش همین صفتی که در این لحظه، همین توصیفی که در این لحظه عصبانیت، در این لحظه ناراحتی پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم با تغییر این موقف، با تغییر این سوژه براشون مطرح کردن، این باعث افتخارشون بود. پس ما وقتی که در مسائل خانوادگی همچین مسائلی پیش میاد، سعی کنیم قضیه رو اونطوری حلش کنیم که بعداً از همدیگه خجالت نکشیم، هیچ به همدیگه، از همدیگه افتخار کنیم به همدیگه. که ما دیدیم که حضرت علی همچین موقفی داشتن. از جمله مسائلی که واسه خانم‌ها بسیار مهم هست اینه که هر خانومی میخواد که شوهرش رو در کنار خودش داشته باشه، احساس کنه که با شوهرش انس و شوهرش به اون وابسته است. هر چند وقتی فرصت کرد با هم برن قدم زنی. ما دیدیم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برخی از شبها بلند میشدن و حضرت عایشه میرفتن قدم میزدن. همینی که قدم زدن، با هم حرف زدن، خوش بودن، یا هر وقتی میری جایی، یا خانم‌ها خیلی خوششون میاد که شوهراشون بهشون تکیه بدن و ما دیدیم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سرشون رو میذاشتن تو زانو، تو آغوش ام المؤمنین عایشه، حتی در وقتی که به اصطلاح عادت ماهیانه بود، خاصتا در فضایی که خانم‌ها دچار یک نوع تغییر تحولات جسمی در خودشون هستن، قضای عادت ماهانه یا بعد از حمل، به هر حال یک نوع حالت بیمارگونه دارن، اینجا نیاز به عاطفه بیشتر دارن. همین که شوهر خودش رو به اونها نزدیک میکنه، سرش رو میذاره تو بالین اونها، بهشون میگه بیا سرم رو شونه بزن، اینها باعث میشه که یک نوع الفت و دوستی بسیار خوبی بین زن و شوهر به وجود میاد و خانم‌ها خیلی خوششون میاد که ازشون تعریف کنید. خب آقایون باید همیشه از خانم‌هاشون تعریف کنن، از دستپختشون، از رفتارشون، از خوبی‌هاشون. به هر حال همونطور که در ابتدای برنامه گفتم، ماه هست، یه قسمتش سیاه هم هست، یه قسمتش تاریک هم هست، یه قسمتش پوشیده هست. همه اینها جای خودش رو داره، اما همون قسمت تاوانش هر چند کم باشه اون رو مطرحش کن. وقتی شما اون رو ذکر میکنید و قدردانی میکنید و اگر در اینجا اگر یک مورد خاصی هست که شما خوشتون نمیاد، انتقادی دارید، اون انتقاد رو مطرح کنید، این دیگه به هر حال قلبی برای پذیرش خواهد یافت. اون که به هر حال اینجا نگاه خانم به شما نگاه عشق هست و همیشه خانم ها خوششون میاد که شوهراشون به زیباییشون ببالن و تعریفشون کنن، ماشاءالله خیلی خوشگلی و در این حال خانم هایی که مثلا به خودشون میرسن باید نکی میرسن، باید برسن، خانم ها باید به خودشون برسن و همچنین آقایون. و اما در این ایام و در این فرصت ها شوهرها این فرصت رو غنیمت بشمارن و خانم هاشون رو خیلی خیلی تعریف کنن. یک موارد دیگه هم هست که خب حالا همچین گذرا بهشون اشاره میکنم و انشالله در یک اشاره کفایت باشه. مثلا بوسه زدن خانم یا بغل کشیدن خانم، این خیلی خیلی
تأثیر داره، هم تأثیر جسمانی داره، هم تأثیر عاطفی بسیار بسیار خوبی داره. به خصوص قضیه مثلا بغل کشیدن باعث میشه که حتی از بسیاری از بیماری ها انسان، به خصوص بیماری هایی که مربوط میشه به قلب، به اصطلاح انسان ازش دور بشه و نجات پیدا کنه. قضیه هدیه رو شما اشاره کرده بودید. بله، هدیه بسیار بسیار چیز مهمی هست برای استمرار محبت و عشق و این رو ما در گفته های فرموده های پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داریم که می‌فرمودن تحابوا، به همدیگه هدیه بدید که محبت و عشقتون بیشتر بشه و همیشه سخنانی رو به زبان بیارید که ابراز کنید از این که به همسرتون بگید من شما رو دوست دارم، من واسه شما میمیرم، من خیلی خیلی دوست دارم، عزیزتر از جانم هستی. این حرفایی به اصطلاح که بارهای مثبت رو تقویت میکنه خجالت نکشید، بلکه این از دستورات رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هست به ما که میفرمایند اگر کسی شخصی رو دوست داشت بهش بگه که آقا من تو رو دوست دارم، که این باعث میشه محبت و به اصطلاح الفت بین افراد و بین خانواده ها به طبع بیشتر و بیشتر بشه. جناب دکتر، حالا مواردی که شما اشاره فرمودید من که حداقل خودم یادداشت کردم، اینها رو سرتیترهای درشتش یادداشت کردم و حالا اگر شما اجازه بفرمایید، خب این چیزهایی که مطرح شد، جدی بودن و تعریف کردن از دستپخت، تعریف کردن از شکل و شمایل ظاهری، علل خصوص باز بعضی موارد البته خواهران هم دقت بکنن که آقایون زیاد نکته بین و ریزبین نیستن و شاید خواهری به حال خودش رو آرایش کرده و اومده و منتظر هست حالا وقتی که آقای خونه وقتی وارد خونه میشه بگه به به ماشاءالله چقدر قشنگ، چقدر عالی، چه ذوقی به خرج داری، چقدر زحمت کشیدی. ببینم میشه میاد کلر میندازه پایین رد میشه و اصلا شاید متوجه هم نشه. به هر حال این اتفاقات هم شاید پیش بیاد و اینو به خاطر تاکید میگیم آقایون این مسائل بیشتر دقت بکنن. و اون چیزی که جناب دکتر اشاره فرمودن به بحث علاوه بر ابراز محبت کلامی و محبت‌های غیر کلامی هم و محبت‌های فیزیکی، اینها رو هم که جناب استاد اشاره فرمودن، همراهی، بیرون رفتن، برای حتی بعضی وقتا برای بعد غذایی هم آدم شده بره بیرون، بعد غذایی نبود آدم یه فراکس چای برمی‌داره با دو تا استکان و یه زیرانداز برمی‌داره میره گوشه پارکی توی به هر حال دامنه کوهی میسینه و شروع میکنه اونجا استفاده میکنه از فضا و طبیعت و دیگه بقیه‌اش هم هدیه دادن و تغییر جو و میتونیم از یک جایی که داره جو ملتهب میشه و میتونیم احتمال داره که خدای نکرده واکنش منفی نشون داده بشه، با یه شوخی بحث عوض بکنیم، سریع بپریم بیرون، دنبالی نباشیم که دیگه ما هم تا یه جرقه آتیشی روشن شد هی هیزم بزنیم روش، همونجا سریع اینو خفه کنیم آتشی که داره روشن میشه و جوو عوض کنیم. جناب دکتر، حالا اینا توصیه‌هایی بود که شما به خانم‌ها داشتید و به آقایون داشتید، ببخشید به آقایون داشتید برای خانم‌ها. خب برادران عزیزی که نشستن، حالا توصیه‌هایی که بعد به خانم‌ها بشه یا به تعبیر دیگه سوال رو به شکل دیگه ازتون بپرسم اگه اجازه بدید. یک شوهر از زن خودش چه انتظاراتی داره، چه توقعات و خواسته هایی داره و تا خانم‌ها بهتر متوجه بشن و بهتر در نظر داشته باشن و خواهران هم کاغذ پیشتون باشه یادداشت بفرمایید و انشالله که بیشتر بتونیم مسائل استفاده بکنیم. بله، همچنین به هر حال ما در فضای کانون خانواده میخوایم که یک مودت و رحمت، همونطور که تعبیر قرآنی هست، داشته باشیم و این همون فضای خانواده است. ازدواج هم هدف هم همین هست که یک آرامش و مودت و عشق و محبتی در خانه حاکم باشه. بیشترین چیزی که یک آقایون براشون مهم هست اینه که احساس کنن مردن، احساس کنن که حرفشون خریدار داره، احساس کنن که هر حرفی زدن به هر حال فوراً اطاعت میشه. این اطاعت پذیری و این به هر حال این یکی از ویژگی های هر مردی هست. خب ما این رو در حتی زبان عامیانه خودمون در برخوردها میبینیم که آقا فلانی مرده، فلان من کی همچین، اگر من چنین نکردم من مرد نیستم. خب این مرد بودن یک چیزی هست که به اصطلاح هر مردی میخواد این رو هویدا ببینه در خانهش
و این رو خانم ها باید مراعات کنن که تا به هر مسئله کوچیک هم باشه، وقتی خانم شوهر میگه که من فلان چیز رو میخوام، فلان کار بکنید، فلان کار بشه، سعی کنن تا حد مقدور یعنی اون کار رو فوراً انجام بدن. خیلی ساده است، مثلا وقتی که شوهر میگه که خانم بی زحمت یک لیوان آب لطف کنید، خب تو خونه شاید پسر باشه، دختر باشه، همه هستن، اما مرد از خانومش میخواد بگیره. اینجا دیگه شایسته نیست که مثلا خانم خانه بگه که فاطمه جون برای بابات یه لیوان آب بیار. نه، اینجا شوهر میخواد که از خانومش، از دست خانومش داشته باشه. خب شوهر هم فاطمه جون رو میتونست از اول هم بگه که فاطمه واسم یک لیوان آب بیار. این خیلی خیلی مهمه که به شوهرت این احساس رو بدی که مرد هست و تو مردانگیش رو قبول داری و تو مطیع فرمانش هستی. خیلی چیزای بسیار پیش پا افتاده است، اما به هر حال هم شیطان میتونه این رو ازش سوء استفاده کنه و مردم هم این چیزا زود و به صلاح اونا رو از کوره در میبره. همیشه سعی کن که مصدر آرامش باشی برای شوهرت که در بیرون سختی میکشه، به هر حال در یک فضایی هست، تنش‌هایی هست، ترس واهمه داره از آینده، از بیکاری، از نمیدونم به هر حال مشکلات زندگی، همه مشکلات زندگی رو حتی اگر شما خانم خانواده باشید و در عین حال کارمند باشید، اون فضای مشکلات یا اون فشارهای روحی روانی بر روی شما نیست، بر روی مرد هست. حتی اگر شما به اصطلاح در گردش به اصطلاح توربین‌های خانواده شما هم سهیم باشید، حقوق بگیر باشید، اما شما این مشکل رو ندارید، حقوقتون قطع شد، گرونی شد، مشکلی تو وجود اومد، خلاص شما بودید نبودید زیاد مهم نیست. اما مهم اینه که مرد هر چند که مثلا همه بار اقتصادی خانه هم روی شما باشه، باز بار روحی روانی رو مرد هست، چون که احساس میکنه که این وظیفه اون هست، اون باید این مشکلات رو برداشت کنه. اینجاست که شما باید به نرم خوب باشی، با لطافت، با خوبی، با لبخند، همونطور که شما انتظار دارید که شوهرتون ازتون تعریف کنه، شما هم باید از شوهرتون تعریف کنید. هیچ وقت مردای دیگر رو به رخ شوهرت نکشید. دیدی فلانی؟ ببین واسه همسرش چی کار کرد، ببین چی خونه ای داره، ببین چی کار میکنه. این چیزایی است که به اصطلاح غیرت مرد رو خدشه‌دار میکنه. اینجاست که زود از کوره در میره و حتی اگر به روی خودش نیاره، اینها تراکم پیدا میکنه روی دلش و یه روزی هست که انفجار میرسه. زیاد نق نکنید، زیاد شکایت نکنید. وقتی که همسرتون میاد خونه از سفری، از کار، از هر جا، بیا شکایت کن که فلان چیز شده، فلان شده و فلانی اینطور گفت و فلانی این کار کرد و شکایت کردن از بچه‌ها، از وضع زندگی، از اینها نه. بذارید که یک مقداری احساس آرامش کنه و دلهرگی و نگرانیش رو برطرف کنه. آقایون هم همونطور که انتظار دارن خانم‌ها براشون خوشگل باشن، خوشتیپ بشن، حق خانم ها هم هست که آقایون هم خودشون به خودشون برسن. از زینت هایی که بسیار مردها رو براشون چشمگیر هست، شما اشاره کردید که بله بعضی وقتا خانم ها خودشون راه ارائهش میکنن و مردها این رو نمیبینن. دقیقا هم همینطور هست. مرد اینقدر به اصطلاح ریزبین نیست، اما چیزی هست که مرد وقتی میاد تو خونش اولین نگاهش به چشهای خانمش هست. چشهاتون رو زینت بدید، از هر جای بدنتون بیشتر میتونه مرد رو به اصطلاح به خودتون جذب کنه و خوشحالش کنه. و اگر همه مردها هم به هر حال شخصیت‌های مختلفی دارن. بعضی از مردها خیلی خوششون نمیاد که مثلا بیان تعریف کنند از خانمشون. در حال یک نوع فرهنگ‌های خانوادگی، تربیت‌هایی که در حال فضایی که روش بزرگ شدن شاید اونا اینجور تحمیل کرده، به خصوص مردهای روستا، مردهایی که به اصطلاح مقداری با زمین سخت یا با کارهای سخت هستند، زیاد از جملات عاطفی و به اصطلاح
تعریف کردن از زیبایی اینا شاید زیاد فرهنگشون رو نداشته باشن، اما در هر حال خوششون میاد و اگر هم چیزی نگفتن این رو به یک گونه دیگه‌ای ابراز میدن. بعضیا میتونن با سخن این حرف رو برسونن، بعضیا با شیوه های دیگه‌ای. اما در هر مورد، هر چقدر بین شما و خانمتون موردی به وجود اومد یا بین شما و همسرتون موردی به وجود اومد، هرگز و هرگز نیایید بعضی از یک محوطه‌ای هست در هر مرد، یک به اصطلاح خط قرمزی هست که نباید به این خط قرمز نزدیک بشید و اون اینه که بیایید بگید که مثلا اگه مردی طلاقم بده، اگر موردی هست و میدونم فلان هست ثابت کن که مردی. این قسمت به اصطلاح که مرد هستید و طعنه زدن بر مردانگی مرد، این رو هرگز بهش نزدیک نشید. هر چند مشکلاتی پیش بیاد، هر چند موردی پیش بیاد، در حال همونطور که اشاره شد در فضای یک خانه در زیر یک سقف باید مشکلات به وجود بیاد. مشکلات اصلا نمک زندگی است. زیبایی زندگی در همینه که با هم یه مقداری به اصطلاح خط خطی بشیم، بعد بیاییم با هم صلح کنیم، آرامش کنیم. مشکلی هم که به وجود اومد در اون لحظه اون رو نمیخواستیم حل کنیم، یه وقتی با هم بشینیم مشکل رو مطرح کنیم، نه به خاطر دفاع از همدیگه از خود که من اینطور گفتم مشاجره نکنیم به هدف این که ثابت کنیم که حق با من بود، به هدف این که بیایم این مشکل رو بررسی کنیم که سبب این مشکل چی بود. مشکلی که پیش اومده بود بله سببش این بود که شما حرف خواهرت رو گرفتی، ایشون به شما یه چیزی رو رسوند، شما برداشتتون اشتباه بود یا فلان، به هر حال این مشکل رو درک کردیم، با هم اتفاق میکنیم که دوباره این مشکل رو نباید تکرار کنیم، دوباره این سوژه نباید به وجود بیاد که بتونه بین ما مشکل رو به وجود بیاره. همه مشکلات از کیه؟ از طرف فلانی، از دخالت‌های بیمورد فلان. خانم خواهشم از این به بعد شما با فلانی در هیچ موردی حرف نزن. اگر در مورد من چیزی گفت یا در موردی که به اصطلاح باعث شد که بین ما مشکل به وجود بیاد، این رو من نمیخوام بشنوم. نه من برای شما حرفای فلانی رو میگم، نه شما حرفای فلانی، نه شما به حرفای فلانی رو گوش کن، نه من حرفای علانی رو. یادمون باشه که خداوند متعال به ما 2 تا گوش داده، یکی واسه شنفتن، یکی واسه بیرون ریختن. حرفای بیهوده‌ای که میشنویم خب از یک گوشی میاد داخل، در وسط هم عقل رو خداوند قرار داده، چشم و بینش رو خداوند قرار داده. این حرفایی که میشنویم اینها رو بدیم به عقل یک وارسیشون بکنه. کسی که میاد حرف بدی رو یا حرفی رو منتقل میکنه، چغلی میکنه، میاد حرفی رو به من و شما میرسونه، این رو خداوند متعال در قرآنش میگه آدم فاسقی هست. چرا شما بیایید حرف این رو گوش کنید؟ اصلا این حرف رو باید بذار کنار، نباید بها داد. این کسی که برای ما حرف این و اون رو میاره از خودمون دورش کنیم یا حداقل ازش بخوایم که دوباره حرف هیچ انسانی رو برای من منتقل نکن. هر چی به من بد گفتن آقا برای من منتقل نکن. هر چی شد چی، ما نمیخوایم که به اصطلاح کدورت درست کنیم، نمیخوایم به جون هم بیفتیم، ما میخوایم یه فضایی از آرامش داشته باشیم. این رو دست به دست هم بدیم، هم خانم ها هم آقایون این رو مد نظر داشته باشن که ما میخوایم فضای خانه‌مون فضای آرامش، سعادت، خوشبختی و رحمت و الفت. جناب دکتر استفاده کردیم، اگر راضی باشید و به همراه بینندگان عزیز موافق باشن ما یک میان برنامه رو با هم ببینیم و بعد از اون من پیام‌هایی رو هم از برنامه‌های گذشته مونده همچنان که انشالله سعی می‌کنیم در حد توان به پاسخ اونا بپردازیم و ادامه موضوع خودمون رو هم انشالله ادامه خواهیم داد. حتی اگر شما هم صحبتی دارید و سوالی دارید از طریق فیسبوک و از طریق پیامک برنامه میتونید مشارکت بکنید با ما. بعد از میان برنامه با شما خواهیم بود همچنان با ادامه موضوع.
با سلام مجدد خدمت همه شما خوبان، مهربانان، عزیزان. ما همچنان با برنامه سفره دل در مورد موضوع راه‌های همسرداری، هنر همسرداری داریم صحبت می‌کنیم با شما عزیزان. قبل از اینکه به ادامه موضوع بپردازیم، من مقداری از پیام‌های شما عزیزان رو که فرستاده بودید بخونم و بعد از سوالایی که هست، مشورتایی که هست مطرح بکنیم. ان شاءالله باز اگر وقت شد در آخر موضوع رو جمع‌آوری خواهیم کرد. خواهرمون عایشه نوشته که باید قبل از ازدواج چشمها را باز کرد و بعد از آن چشمها را بست. ماشاءالله، جمله بسیار زیبایی است که دلالت بر چشم پوشی از بسیاری از مشکلات و سختی ها و همون راه حل هاست که بتونیم یه جورایی به جای اینکه آتشی که روشن شده رو شعله ورترش کنیم، چشم پوشی کنیم و سریع جمعش کنیم. جناب دکتر، بیننده دیگری پرسیدن که من سوالی داشتم، تو رو به خدا جوابمو بدید. دختری 25 ساله هستم، به پسر داییم خیلی علاقه دارم، دوست دارم که با اون زندگی کنم و تا حالا روم نشده بهش بگم. حتی بعضی وقتا تو خیالم با اون زندگی میکنم، نمیدونم چیکار کنم. تو رو خدا جوابمو بدید. من همیشه برنامه شما رو نگاه میکنم، اجرتون با الله و همچنین اجر شما خواهر گرامی با الله باد. و باز شبیه این رو باز از خواهر دیگری داریم. من سلام، من یک سوالی داشتم. من پسری را دوست دارم، اون پسر نمیدونه که من دوستش دارم، چیکار کنم و دارم دیوانه میشم. تو رو خدا کمکم کنید و زود جوابمو بدید. پیشنهاد شما به این خواهران بزرگوار چیست؟ خواهرانی که حالا چه برادران هم شاید باشن، در هر دو طرف خواهری برادری دوست دارم یکی ازدواج بکنه و محبت داره نسبت به اون و حالا به هر دلیلی بر طریق آشنا شده، چه در محیط دانشگاه، چه در محیط خانواده، محیط کار، و دوست داره که الان نمیدونه چی کار بکنه و چطور محبتش ابراز بکنه. راه حل شما به این خواهران و برادران چیست؟ بله، این خواهران و برادرانی که همچین موردی دارن، اولا من بهشون میگم که خواهشاً دیوونه نشین. خب بذارید هر چیزی رو حد خودش رو داشته باشه. به هر حال شما به کسی علاقه‌مند باشید و بخواید باهاش ازدواج کنید، این حق شماست. اما خب شاید طرف مقابل هم این احتمال رو بدید که قبول نکنه. شاید احتمال بدید که اصلا اون طرف مناسب شما نباشه. پس اولین سوژه اینه که شما طرف رو خوب بشناسید و رابطتون رو با خدایتون قطع نکنید، چون که ما همونطور که میگیم مشوره گرفتن از این و اون، شناخت طرف دیگه از طریق مشوره و مردم، همینطور هم ترکیز داریم بر اینی که از خدایتون هم مشوره بگیرید. و اینی که شما میخواید طرف رو به اصطلاح باش ازدواج کنید، خب همه این مسائل باید در روز روشن باشه. اگر به خصوص اگر شما دختر خانومی هستید، خودتون رو کوچیک نکنید. نرید تلفن کنید بهش بگید که من تو رو میخوام، بیا که مردم برات. خودت رو کوچیک نکن. با یک ترفند بسیار زیبا از طریق خاله، عمه، یک دوست بهش یک پیشنهاد برسون. پیشنهاد نه از جانب شما، فلان دوست، فلان خیش، فلان محمود آقا چرا ازدواج نمی کنی؟ والله کسی مناسبی پیدا نکردم، وضع اقتصادیم خوب نیست. خب چطوره که من یه دختری بتونم سراغ دارم، خیلی دختر خوبی هست، مناسبی هست، با همین وضع شما خواهد ساخت، گمانم بسازه، گمانم با همین فقری که دارید، با همین وضعی که شما دارید خیلی هم قبولم بکنه. اگه شما میخواید من بهش میرسونم. یعنی از راه غیر مستقیم پیام بدید. خب خودتون رو کوچیک نکنید. اگر اون دست رد به شما زد، خب هیچ موردی پیش نمیاد. میتونید تجربه رو باز اگر زیاد علاقه‌مند هستید از شیوه دیگه‌ای تکرار کنید. بدونید که اگر اون تجربه به شما رو دست رد میزنه سببش چیه، اون اسباب رو برطرف کنید. در حال این و در هر حال این رو مد نظر داشته باشید که شما میخواهید یک زندگی و یک خوشبختی رو برای خودتون بسازید. خوشبختی خودتون رو هرگز در یک نقطه گره نزنید که اگر با فلانی شد و الا من مردم، هلاک شدم فلان. نه، بله حقتون هست با همون کسی که به اصطلاح بهش علاقه‌مند هستید یا خوش ظن هستید نسبت به اون، با اون ازدواج کنید. اما خودتون رو خرد نکنید. از راه‌هایی استفاده کنید، از ترفندهایی استفاده کنید که جواب مثبت بگیرید، ولی در این حال مواظب کرامت و شخصیت خودتون باشید که نکنه به اصطلاح نقل مجلس‌های مردم بشید با آبروریزی واسه خودتون درست کنید.
من صدای جناب دکتر رو خوب ندارم. احمد جان اگر کیفیت صدا مناسب هست من سوال بعدی رو مطرح بکنم. جناب دکتر سوال رو من مطرح میکنم، حالا جواب شما رو میشنویم ان شاءالله که مشکل صدا حل شده باشه. بیننده پرسیدن من عاشق خانمی هستم که متأهل است، من هم متأهل هستم و حالا چی کار باید بکنم؟ و شبیه این رو ما باز هم داشتیم در پیام دیگری، متاسفانه شبیه همین مورد رو باز داریم. سلام بر وصال حق، یک سوال داشتم. با یک مرد متأهل رابطه دارم که شوهر دختر خالمه و هیچ کس هم خبر نداره که با هم در ارتباطیم و قسم خوردیم که تا ابد مثل خواهر برادر باشیم. تو رو خدا بهم بگید آیا گناهه؟ و خیلی هم دیگر رو دوست داریم و خواهش میکنم که جوابتون رو بدید. پیشنهاد شما و صحبت شما، توصیه شما، نصیحت شما به خواهران یا برادرانی که چنین ارتباطهایی دارن، حالا هر تعبیری که شما دوست دارید مناسب می‌بینید بگذارید، من زیاد تعبیری تو ذهنم نمیرسه و نمیدونم چی باید گفت. خانمی که ازدواج کرده و آقایی که به هر حال ازدواج کرده، حالا برای خانم‌ها بیشتر باز، و دلش وابسته به جای دیگه است، بعد و از طرفی باز به فکر این ور هست، به فکر اون ور هست، آیا توجیهی داره؟ و به قولی گفتن گل در عقد زنبور است، یک طرف سودای بلبل، یک طرف بال و پر پروانه را هم دوست می‌دارد. چه باید کرد؟ این یک حالت بیماری است، یک حالت طبیعی نیست. شخصی که ازدواج کرده، خانه داره، زندگی داره، به همونطور که در ابتدای برنامه گفتم، همه مردم، همه شما خانم ها، همه شما آقایون ماه هستید. فقط چیزی که شده شما اون طبیعی هست، یک حالتی هست که انسان همیشه چشم انسان اون چیزی که ازش دور هست، به اون چیزی که بهش دسترسی نداره، اون چیزی که روش نوشته ممنوع، دست نزن به این، همه فضولی، از باب فضولی، از باب یک نوع به اصطلاح اشباع شهوت فضولی که در خودش هست، میخواد به اون نزدیک بشه. بابا اون آقایی که شما باش میخواید رابطه داشته باشید، شما شوهر دارید، شما یک زندگی دارید، زندگی خودت رو تباه میکنی، آبرو حیثیت خودت رو، آبرو حیثیت فامیلت رو به تاراج میگذاری. برای چی؟ برای رسیدن به یک شهوت آنی. این حالتی طبیعی نیست. شما بیمار هستید، مشکل روانی دارید، مشکل اخلاقی دارید، باید خودتون رو اصلاح کنید. سعی نکنید که این مسائل به هر حال خداوند پرده پوش هست، اما وقتی میرسه که دیگه هر کسی به هر حال از حدش تجاوز کرد، خداوند اون رو در همین دنیا روسیاه میکنه. به خصوص کسی که سر و گوش آب میده تو خونه دیگران، کسی که ستر دیگران رو میشکنه، خداوند اون رو بدون شک آبروش رو در همین دنیا میبره قبل از آخرت. شما دارید با زندگی یک انسان بازی میکنید، یک خانم دیگه، یک خانواده دیگه، دارید با زندگی فامیل خودتون، با ناموس و آبرو و حیثیت دو تا فامیل، فامیل خودت، فامیل اون، فامیل شوهرت، فامیل همسر اون طرف دیگه بازی میکنید. شما در واقع مرتکب یک جنایت دارید میشید و خودتون ندید. تنها راهی که جلوی شما هست توبه کنید، برگردید پیش خداتون، زاری کنید به درگاه خداوند. من به شما قول میدم اگر شما باز به همون شوهر به اصطلاح طرف نزدیک بشید یا باش ازدواج کنید، از این همسر طلاق بگیری، اون رو هم مجبور کنی همسرش رو طلاق بده، شما با هم برسید، زندگیتون شوم سیاه‌تر خواهد شد. چرا؟ چون که شما میدونید همون مردی که الان شما دارید زندگیش بازی میکنید، فردا از خودش میپرسه این زن شوهر داشت، به شوهرش خیانت کرد، الان چطور به من خیانت نخواهد کرد؟ امروز اون داره شما رو به عنوان یک ابزار به اصطلاح اشباع شهوت خودت از شما استفاده ابزاری میبره. خودتون رو اینقدر حقیر و پوچ نکنید، توبه کنید، برگردید پیش خداتون و از خداوند بخواهید که زندگیتون رو سرشار از خوشبختی و سعادت کنید. جناب دکتر باز موارد مشابهی ما داریم. البته یک
خواهری پرسیدن که من فعلا سلام به برادران حقوقی و سال حق، من 7 ماهی که نامزدم و حالا متوجه شدم که نامزد قبلیم رابطه داشته و به هر حال این رابطه هم ادامه داره. بعد در موارد مشابهی باز خواهر دیگری گفتن که من ازدواج کردم، خبر شدم که قبلا مشروب استفاده می‌کرده و حالا باید چیکار بکنم و امثال این ارتباطات. و حالا یعنی قبلا ارتباطی بوده در دوره نامزدی یا قبل از نامزدی، به هر حال قبل از ازدواج، مرد یا زن حتی خدای نکرده ارتباطی بوده و تمام شده، حالا این خبردار شده. حالا وظیفه این شخص چی هست؟ خیلی هم واقعا خیلی هم نمیدونستن شاید اصلا که همسرشون چون این ارتباط هایی داشته و اگر خبردار باشن چه باید بکنن. ببینید، برنامه یا خانواده یا نماد خانواده با ازدواج شروع میشه. قبل از ازدواج چه بوده شما اصلا حق ندارید برای شوهرتون یا برای همسرتون تعریف کنید یا بگید که قبل از این شما کی بودید یا چه بودید. الان ازدواج شد و شما هم حق ندارید برید و پرسجو بکنید که آقا این معتاد بوده، سیگاری بوده، مشروب خورده، نخورده. اصلا این از حق شما نیست. الان اومد و شما این کارو نکردید، بنا به دلایلی افرادی حسود، افرادی خرابکار و کینه‌توز خواستند که زندگی شما رو به هم برسونن. اومدن با فیلم و با نمیدونم عکس و با گواه و شاهد و این رو واسه شما به اصطلاح ثابت کردن. اولا حق نداشتید که حرف اونها رو بگیرید و دنبال حرف اونها باشید تا این مسئله رو بدونید. حالا که دونستید، بهترین سوژه یا تنها سوژه‌ای که شما جلوی رویتون دارید اینه که بندازید پشت گوشتون، انگار نه انگار که شما اطلاع دارید، انگار نه انگار که همچنین مواردی بوده. این صفحه‌ای است که گذشته، در حال هر انسانی ممکنه ازش لغزش‌هایی صورت بگیره. همه این لغزش‌ها در اون زمانی بوده که فرد ناقص بوده، از نظر عقلی، از نظر عاطفی مشکل داشته، مجرد بوده. افراد مجرد ناقص العاطفه هستن، ناقص الشخصیت هستن. الان که ازدواج کرده کمال شخصیتی پیدا کرده. شما اگر احتمال میدید یا خطر میدید که خدای نکرده ممکنه که ایشون باز در همون منجلاب بیفته، اینجا نقش شما پررنگتر میشه. بدون اون که اون احساس کنه شما باید اون رو اصلاح کنید. به خصوص الان این حرف رو وقتی شما میزنید این دلالت میکنه بر این که شما انسان پخته‌ای هستید، شما عاقل هستید، شما فهمیدید که این موردی که همسرتون باش مبتلا بوده یا داشته این یک مورد منفی بوده. پس شما انسان مثبت اندیش هستید و مثبت دوست. شما الان وظیفه دارید به خاطر حفظ آبرو و ناموس خودتون، به خاطر حفظ سعادت خانوادگی خودتون، به خاطر حفظ آینده فرزندای خودتون شما طرف دیگر رو اصلاح کنید. نه اینکه بیایید آبروش رو ببرید یا بیایید حداقل این مسائل رو به روش بکشید که من میدونم شما چند سال پیش چی کار میکردید، من میدونم که شما با فلانی رابطه داشتید. نه خیر، این مسائل رو باید اصلا به روز ندید و سعی کنید اینها رو. یکی از فن و فوت‌های مهم در زندگی این هست که خیلی چیزها رو نباید گفت و خیلی چیزها رو باید نادیده گرفت. جناب دکتر، یک بحثی حالا در همین موضوعی که خودمون داریم صحبت میکنیم، بحث حالا تعبیر خیانت، نمیدونم شاید تند باشه این تعبیر، احیانا مثلا ما نمونه‌ای رو داریم از پیام‌های بینندگان عزیز که باز خواهری فرمودن که سلام خدا به شما رو به خدا قسم میدم که این جواب من رو بدید و من دچار مشکل شدم، راهنمایی می‌کنید. در یکی از روزها برای نماز صبح بیدار شدم، موبایل همسرم رو نگاه کردم، نامه نامحرمی داخل موبایلش بود و الانم خیلی زیاد دارم عذاب میکشم. همسال این موارد که احیانا چیزی رو مشاهده کردن، ما نمونه‌های مشابه هم داریم که اصلا بیننده‌ای پرسیدن که من مطمئنم و شنیدم و دیدم. امثال این موارد که هست و یا سوء ظن نیست یا به هر حال شاید سوء تفاهمی پیش اومده یا هست، حالا چیکار باید کرد در این موارد؟ وظیفه یک خانم چیست در همچین مواردی؟ آیا بره
خبر بده، اطلاع بده به خانواده. خب استمرار این حالت هم زیاد جالب نیست و واقعیت موجوده، نمیشه بی خیالش شد که نمیتونه ترکش بکنه. گذشته رو خب الحمدلله تموم شد، یعنی یه زندگی جدید شروع شده، ولی الان که موجود هست و شرایط داره پیش میره به این شرایط، خب چطور میتونه من نوعی نمیتونم تحمل بکنم اینجوری ببینم همسرم داره روز روشن اینجوری جلوی چشم من داره خیانت میکنه و تحملش واقعا سخته برای انسان. چیکار باید کرد در این چه مواردی؟ حالا ما بیاییم تصور کنیم که این سوء ظن نیست و این به هر حال برای این خانم تا حدودی به اصطلاح ثابت شده. من اینجا میپرسم که چرا این خانم به خودش یا به همسرش اجازه داد به این مرحله برسه؟ پس اینجا یک نوع مشکلی ما در این خانه داریم. در این خانه عشق نیست، محبت نیست. در این خانه میشه گفت که یک نوع طلاق عاطفی صورت گرفته که مرد دنبال اینه که اون نقص خودش رو از جای دیگه کامل کنه. اینجاست که همین خانم زیر سوال میره. خب الان فهمیدید که شما در حق شوهرت کم کردید یا حداقل فهمیدید که شوهرت به گونه‌ای بیمار هست، به هر حال یا مشکل از طرف شماست که باید اگر شما باعث شدید که این مشکل به وجود بیاد به خاطر اخلاق بدت که داشتی، به خاطر رفتار بدت، به خاطر نرسیدن به شوهرت، به خاطر نرسیدن به خودت، همه اینها امکان داره. اینها رو میتونی جبران کنی و همیشه سعی کنی. در حال هر شوهری یک طاقتی داره، یک قدرتی داره، اون قدرت و طاقتش رو خنثی کنی. وقتی که همچنین حالتی شد دیگه به هر حال نمیتونه به طرفی یا به کسی دیگه به چشم بد نگاه کنه. اما اگر خودش مشکل داره، مشکل به اصطلاح بیماری داره یا مورد خاصی داره، شما سعی کن به شیوه حکیمانه این رو علاج کنی. و یادت باشه اگر شما این مسائل رو بروز دادید، مطرح کردید، به نقل مجلس‌های مردم کردید، بردید دست کسی دیگه دادید، تو دهن مردم گذاشتید، قبل از اینکه آبروی شوهرت رو ببری آبروی خودت در خطره. پس اینجا شما باید، چون که شما بیماری رو درک کردید، باید در پی علاجش باشید، با حکمت، با درایت، با استفاده از به هر حال تجارب بزرگترها، اما اون بزرگترهایی که دهنشون قرص هست، نه اون کسی که بیاد آبرو و حیثیت مردم رو نقل مجلس ها. باز جناب دکتر همین موضوعی که شما الان داشتید اشاره می‌فرمودید بهش، شبیه همین بحث طلاق عاطفی، بیننده دیگری سوالش اینه که سلام خدمت شبکه وصال برنامه سفره دل، اگر طلاق عاطفی صورت گیرد راه حل چیست؟ احیانا ما مواردی رو داریم شاید همسری احساس بکنه که این طلاق عاطفی اتفاق افتاده و این زندگی فقط داره به اجبار به خاطر حالا یا بحث تعصب قومی یا به خاطر چشم همچشمی این و اون داره امتداد پیدا میکنه. اگر خدای نکرده به این حد رسیده باشه راه حل چیست؟ و یا اصلا آیا این تصور که من احساس بکنم به این مرحله رسیدم این تصور درست هست یا نه؟ این دو مورد رو اگر توضیح بفرمایید. اینی که این تصور درست هست، شما با یک به سادگی در هر خانواده‌ای میتونید این رو مشاهده کنید. ببینید که زن و مرد چقدر با هم حرف میزنن، چقدر غمخوار هم دیگه هستن، چقدر با هم میشینن. اینا همه مسائلی هست که خب بیانگر این هست که این خانه اون دویژگی خودش رحمت و الفت درش هست یا نیست، آرامش در این خانه هست یا نیست. اگر هست خب هیچ موردی نیست و شما نباید این مصطلح یا این سوژه طلاق عاطفی رو به اصطلاح بیایید و به زوری در خانه خودت به اصطلاح به خورد خانه خودت بیدید. اما اگر هست این دوتا هر یکی تو باغ خودش سیر میکنه و هیچ اصلا احساس نمیکنه خانه سرد هست، در این مورد باید نگاه کنیم که مشکل از کجاست، مورد چی هست. میبینیم برای بعضی وقتا هست که سطح دو تا همسر با هم فرق میکنه. یکی خواهش هاست یه چیزی هست، مثلا طرف انسان بسیار اهل علم و دانش و نمیدونم این هست، در میبینیم که در مقابل همسرش یک انسانی هست که اصلا با فکر و عقل شوهرش نمیخونه، شوهر داره رشد میکنه و در مقابل همسرش در همون سطح ابتدایی هست. در این حالت ما دو عقل رو داریم، یک عقل بزرگ و یک عقل کوچیک. اینه که عقل بزرگ سعی میکنه از عقل کوچیک فرار کنه
میره با دوستاش میشینه، میره از خانه فراری هست. خب اینجا راه حلش چی هست؟ راه حلش اینه که این خانم خودش رو رشد بده. اگر این قدرت رو نداره، حداقل ببینه که این نقطه ضعف‌ها یا جاهای خالی عاطفی شوهرش کجاست، اونها رو پررنگ کنه. ببین شوهرش چی خوشش میاد. بعضی از به اصطلاح آقایون هستن که خیلی مثلا خوششون میاد خونهشون خیلی تمیز باشه، مرتب باشه، این مسائل رو مراعات کنه. یا بعضی از آقایون از غذای خوش و از نمیدونم لبخند خوب و از به هر حال یک زنی میخوان که خانه رو پر از سر صدا کنه، پر از به اصطلاح خوشی و شادی و خنده کنه. این کار رو بکنه، ببینه که به اصطلاح شوهرش چه زمینه‌هایی، یا شوهر ببینه که خانمش در چه زمینه‌های علاقه‌های شدید داره، اونها رو پررنگ کنه. بعضی از موارد هست که دخالت‌های دیگران، رابطه همسر با مجموعه از افراد، یا به هر حال یا رابطه همسر با فیسبوک و نمیدونم با موبایل های جدید و به هر حال با این تکنولوژی جدید اونقدر به حد اعتیاد رسیده که باعث شده که ضربه بزنه به خانواده. این ببینیم که سبب کجاست، اون سبب رو سعی کنیم به اصطلاح حلش کنیم. شما نمیتونید همسرت رو بگی که بیا از فیسبوک دور شو وقتی میبینی که معتاد شده. شما بیا باهاش همراه شو، در همون فضایی که هست، در همون چیزی که اون خیلی بهش عشق و علاقه داره، با همون همراه شو و بهش احساس بده که شما با اون هستی. نقش معلم رو براش بازی نکن، نقش پلیس رو برایش بازی نکن، این کارو بکن اون کارو نکن، منکر و نکیرش نباش. بیا چیکار کن؟ باش یه مقداری همراه برو، احساس کنه که شما باش هستید، شما انتقادش نمی کنید، شما نمیخواید سرزنشش کنید، ملامتش کنید. بعد کم کم اون رو از اون فضایی که هست همراه با خودت دور کن. سعی کن یک فضاهای دیگه‌ای براش وجود بیاری که همون لذتی که اونجا میبره جای دیگه هم ببره، در دید و بازدید، در گردش، در به هر حال بازی‌های مشخصی که مثلا میشه با هم بازی کرد یا با خانواده. در هر حال یک کاری کن که این فضای اعتیاد بشکنه و این شخص برگرده به محیط خانواده. جناب دکتر اشاره کردید به بحث شبکه‌های اجتماعی. ما حالا در این ارتباط‌ها و ارتباطاتی که انجام میشه، خب متاسفانه بعضی جاها شاید محدودها رعایت نمیشه. ما پیامی که حالا من پیام رو بخونم، شبیه این هم زیاد داشتیم. سلام، یک جوان اول مؤدب بود و انسان بود، با من به تازگی تماس و پیامک داشت و دوست اجتماعی بودیم. الان تهدیدم میکنه که به بابام و برادرام میگه، پیامک‌های تماس‌های من رو هم ضبط کرده، میگه که باید تسلیم بشی و نمیدونم باید چی کار بکنم. حالا یک اتفاقی افتاده و یک ارتباطی بوده، اشتباهی اتفاق افتاده، یک بهانه‌ای دست من یک تعبیر تند معذرت میخوام، یک شیادی افتاده و حالا این انسان داره سوء استفاده میکنه، سوء استفاده ابزاری میکنه از این فرصتی که در اختیارش هست. عکسی رد و بدل شده، پیامی صوتی بوده، فیلمی خدای نکرده اگر منتقل شده. اینها رو باید چیکار کرد؟ یا ارتباطات خویشاوندی هست یا همسایه ها هست، نمونه های اینو ما داشتیم. این شخص قربانی این توطئه چیکار باید بکنه؟ حالا از یک طرف تهدید میکنه خبر بشه، چیکار میکنم؟ پخش میکنم. از یک طرف دیگه هم خب تن دادن هم ظلم بزرگتری است. در حال اینجا یک ذلت یا یک به اصطلاح لغزشی صورت گرفته. شما یک اشتباهی رو انجام دادید. بهترین حل یک اشتباه اینه که تا فهمیدی این کار اشتباهست ازش دست برمی‌داری. خب میگی که طرف ما رو تهدید میکنه، همونطور که اون شما رو تهدید میکنه شما هم میتونی تهدیدش کنی. یک بار رابطت رو باش قطع میکنی، تهدیدت کرد با همون زبان، بلکه با اون زبان 200 چندان شدیدتر شما اون رو تهدید میکنی. مطمئن باش اون به خاطر آبروی خودش، به خاطر از ترس از پیامدهای این مورد سکوت اختیار خواهد کرد. وقتی که شما با شدت برخورد کنید باعث میشید که خلاص اون هم اون محبت یا اون در حال امیدی که داشت، اون امید شکسته میشه و دست برخواهد داشت. اما اینی که شما بیایید
اجازه بدید که اون با این تهدید باز شما رو بکشه و بیشتر مهارتون رو به دست بگیره، خب نهایتش چی خواهد شد؟ امروز تهدید هست، تهدید شما باش کنار اومدید، اگر با تهدید اون 1 درجه پایین اومدید، یعنی اینی که خودتون رو طعمه به اصطلاح هوس‌های اون کردید و اون بیشتر و بیشتر پیش میاد. اما اگر نه، در همون لحظه مشت محکمی زدید به دهنش و قضیه رو خاتمه دادید و اون وقت هست که به اصطلاح شما نجات پیدا خواهید کرد. و حتی اگر مسئله حاد شد، از اینجا مجبور هستید که شما خودتون با استفاده از قدرت‌های اجتماعی که هست، با استفاده از افرادی که به شما نزدیکن، اون رو زیر فشار قرار بدید. به مادرتون اطلاع بدید، به خالتون اطلاع بدید، به افرادی که باشون نزدیک هستید و بهشون اعتماد دارید اطلاع بدید تا اونها دست به کار بشن و شما رو از این مهلکی که هستید در بیارن. اجازه ندید که بیشتر این مثل یه باطلاق هست، تا شما بیشتر تو این دست و پا بزنید بیشتر فرود خواهید. جناب دکتر، ما زیاد وقت نداریم تا پایان برنامه. اگر شما اجازه بفرمایید من 2-3 تا پیام دیگر رو هم میخونم و مختصراً به جوابشون بپردازیم تا بحث خودمون هم جمع بکنیم در سوال آخر. خواهری اینجا پرسیدن که سلام و رحمت خدا بر شما خوبان، سوالی داشتم برادران عزیزم، آیا دارو و یا راه حلی برای بیماری مانند کمرویی وجود داره؟ چون از بچگی به این مشکل گرفتار شدم، خودم نمیتونم خودم از این وضع نجات بدم و گفته که در هیچ منطقه و سر کاری هم ظاهرا مشغول کارم هستنشون، نمیتونم دوام بیارم، زندگی برام تلخ شده، مشکل فکری هم دارم، خیلی در عذابم، خواهش میکنم که یک راهنمایی برام داشته باشید. راه حل برای حل مشکل کمرویی. ببینید بعضی از مشکلات هست، حالا این کمرویی همون حیا هست که ایشون مثلا خجالتی هستن، این یک صفت بسیار خوبی هست در بین خانم ها. اما وقتی هست که ما به خاطر فرهنگ های اطراف وقتی میبینیم یه خانومی هست زبان دراز هست، یه خانومی هست نمیدونم همچین خودش رو چالاک نشون میده، ما فکر میکنیم که ما اشتباهیم. نه خیر، خیلی از صفت هایی که در بین مردها پسندیده نیست، خیلی وقتا هست که در بین خانم ها خیلی صفت های پسندیده ای هست. شما اینی که پررو باشید برید هر جا به صورت زبان درازی کنید، این صفت خوبی نیست برای خانم ها. کم رو بودن این صفت خوبی هست. شما وقتی که یک صفتی رو دارید، یک ویژگی خاصی دارید، اجازه ندید حرفهای مردم اون ویژگی شما رو یک صفت یا ویژگی بد به اصطلاح برای شما حداقل ظاهر کنند. اما اگر خب در مورد یک مشکل عاطفی دارید، یک مشکلی دارید، این رو میتونید در جمع، رو ندارید نمیتونید در جمع حرف بزنید، کمرویتون اینه، در جمع‌های کوچیک‌تر خیلی خیلی صمیمی‌تر با خانواده یه موضوعاتی رو مطرح کنید، بحث کنید، چیزایی که شما قدرت‌ها، توانمندی‌هایی دارید روی اونها بیایید حرف بزنید، کم کم این مسائل حل میشه. اما اگر قضیه حیا هست، قضیه شرم هست که شرم دارید که به اصطلاح تو مجالس حرف بزنید، این منظورتون از کمرویی، این ویژگی‌های خوبی هست در خانم‌ها، به این باید بنازید، نه اینکه ازش شرم داشته باشید. ما در یکی از روایت‌ها داریم که شخصی داشت برادرش رو نصیحت می‌کرد. خیلی جناب دکتر بعضی پوزش فقط مختصر که وقتمون داره تمام میشه. بله، خیلی خجالتی بود، بهش میگفت که آقا نباید چون این باشه. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم از اونجا رد شدن و منعشون کردن، گفتن که حیا از ایمان هست، شما باید به حیاتون بنازید و مبارک باد بر شما این صفت نیکو. جناب دکتر، من پیام بیننده آخریمون در این برنامه به عنوان سوال آخر خودم از شما مطرح میکنم که بی ارتباط با موضوع خودمون هم نیست، موضوعی که داشتیم صحبت میکردیم هنرهای همسرداری. ایشون فرمودن که اگر مردی زنش رو دوست نداشته باشه، زن چطوری میتونه مرد رو جذب کنه؟ حالا من این سوال رو کمی تعمیمش میدم و گسترده‌تر میکنم دایرهش رو. چطور میشه اصلا کلا همسر رو اسیر خود کرد؟ در یک کلام خلاصه و مفید. بله، ببینید یک مرد خیلی راحت، یک زن میتونه مرد رو شکار کنه و اسیر خودش کنه. واسه همینه که ما همیشه میگیم که بر مردم میترسیم از زنها،
بر زنها نمیتونیم از مردها بترسیم. مرد بخواد یه زنی رو شکار کنه واسهش آسون نیست، اما یه زن میتونه با صداقت، با خوبی، با لطافت، با رفتار خوب، با تفاهم، با گفته های خوب یک مرد رو به اصطلاح با احترام متقابل یک مرد رو اسیر خودش کنه. خاصتا اگر زن و شوهر بودن قضیه اطاعت خیلی خیلی مهمه برای مردها و از مواردی هست که به اصطلاح باعث شده که کدورت‌هایی پیش بیاد. مثلا زن خیلی خیلی غیرتی هست، زن معلم هست، هی به من شوهرش میگه این کارو بکن اون کارو نکن، این اشتباهه. یا زن پلیس هست، همچنین چارچشمی شوهرش رو زیر نظر داره. به هر حال یک مسائلی هست که باعث شده که مرد یک مقداری سرد بشه. این مسائل رو برطرف کنید و با عاطفه و احساسات میتونید شوهرتون رو به اصطلاح شکار کنید و همون مرد رؤیاهای خودتون قرار بدید. خیلی تشکر میکنم جناب دکتر از حضور شما در برنامه. استفاده کردیم از صحبت‌های زیبای شما. صحبت آخری و پایانی شما با بینندگان عزیز در کمتر از 1 دقیقه رو میشنویم. تنها من برای همه دوستان و برای همه خانواده ها آرزوی موفقیت و خوشبختی دارم و باز هم یک حرفی رو همیشه تکرار میکنم و اون اینه که اگر شما مؤمن هستید باید خوشبخت باشید، اما اگر خوشبخت نیستید پس ریگی تو کفش ایمانتون هست. برگردیم با خدامون صلح کنیم، آشتی کنیم، خانه رو پر از ایمان و تقوا و پرهیزگاری کنیم. خوشبختی حتما و حتما میهمان همیشگی خانه ما خواهد. خیلی ممنونم، انشالله که این گونه خواهد بود. همچنین تشکر میکنم از همه شما مهربانان که تا این لحظه همراهی کردید برنامه خودتون رو. ما در طول هفته پذیرای پیام‌های شما خواهیم بود، حتما اینها رو انشالله مرتب خواهیم کرد و اگر حالا نتونیم همه رو تک تک ذکر بکنیم سعی میکنیم دسته‌بندی بکنیم و کلیت موضوع رو حتما مطرح بکنیم تا انشالله استفاده بیشتری کرده باشیم از وقت. بارالله ما پدران، مادران، خواهران، برادران، فرزندان، همسران، دوست و آشنا، کسانی که قبل از ما از دنیا رفتن، همه رو مورد رحمت و مغفرت خودت قرار بده و نیازمند فضل و احسان تو هستیم و امیدواریم که الله تعالی همه ما و شما بینندگان عزیز رو از سایه الطاف خودش محروم نکنه و پیوسته لطفش و احسانش قرین راه ما باشه. بنده به همراه دوستان پشت صحنه عبدالله مطیع، فرید الیار، احمد خالدی عزیز کارگردان و مهندس ایهاب عمر مهندس کل استودیو از همه شما عزیزان تشکر میکنم. منم از بچهای پشت صحنه به نمایندگی از شما تشکر میکنم و امیدواریم که در برنامه بعدی هم بیننده برنامه خودتون باشید. تا روز بعد و برنامه بعد همه شما عزیزان و خوبان رو به الله متعال میسپارم. خدا یار و نگهدار شما.